داشته باشید و چگونه بتوانید بفهمید که آنچه در دالانهای حکومت و آنچه رژیم منحوس رحمانوف بر علیه ما و شما انجام می‌دهد، بر علیه پدر، مادر، همسر، فرزندان شما که به خاطر بقا در قدرت از چه جرم و جنایت‌ها استحاله نمی کند و همه آنچه می خواهد رحمانوف انجام می دهد، باید هر یک تاجیک و تاجیکستانی و شهروند تاجیکستان از آن مؤامره ها و از آن یعنی وضعیت و حالاتی که باید بالای ما و شما، بالای عائله های ما و شما بیارد، باید شما همچنین آگاه باشید و برای ما و شما فرض است که از حالت و وضعیت آگاه باشیم. چرا؟ چون که نادانستن وضعیت و حالت امکانهای وخیم بالای ما میارند که انسان امکان هیچ چیزی را آگاه بودن ندارد، ولی بدون گفته برادران افغان ما که ناق یا بیهوده یا بیفایده زندانی می شود، کشته می شود، تهمت می شود، ولی اگر آگاهی داشته باشی یعنی امکانی بسیار از یعنی حالت هایی که باید به سر تو آید امکانی فهمیدن آن را داری و امکانی یعنی از آنها دوری کردن را داری. ولی اگر در حالتی که انسان نداند، چنانه که ما سوره کهف را هر روز جمعه میخوانیم، یکی از سوره های امنیتی قرآن است که اگر با دقت بخوانید سوره کهف و میبینید که چگونه آنها رفتند در داخل غار پنهان شدند و وقت است که از خوابشان خیستند چیکار کردند؟ آنها رفتند به خاطر اینکه تفحص کنند، بجویند که وضعیت چگونه هست و یک نفر از پشت و نگاه کرده وضعیت را به شهر داخل شدن. یعنی این همش از نگاه امنیتی است که الله سبحانه و تعالی با بندگانش حالت مراقبه و حالت آگاه شدن می آموخت. و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در وقتی که در مکه بودند از حالتهای امنیتی بیشتر ایام داد که حضرت علی را در جای خودش خواباند و خودش به شکل رفت که اونها از پشت تریزه نگاه میکردند که حالا هم محمد خواب است. ولی وقتی که داخل خانه شدند دیدند که در رخت خواب علی رضی الله عنه هست و رسول اکرم با ابوبکر صدیق الکی در غار بودند که انتظار سفر کردند یا هجرت کردند یا بیرون شدن از مکه را داشتند. این در حالت بود که ابو جهل و اطرافیانش خداشناسی از نه نماز بود در اون وقت، نه یعنی که فرضیت نماز و روزه هیچ چیزی بر ما فرض نشده بود. ولی نگاه کنید که یک انسانی که تنها خدا را باید شناسد و الله را یگانه گوید، حالتهای امنیتی در خانه ارقم ابن ارقم رفتن، دعوت شدن، نشستن، صدا بلند نکردن، یک تا آمدن، یعنی که همین ها حالتهای امنیتی بود که رسول اکرم در مکه انجام میداد. این مسئله عادی نیست. پس ولی اگر حاضر یگان گپ نیست، همه تنجه، پس تو دعوت محمد نفهمیده، پس تو آن چیزی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم یعنی برای دعوت شدن و برای دعوت کردن به آن آمد، پس شما آن نفهمیدید. چرا؟ چون که واقعا هم ناآگاهید، واقعا هم نفهمیدید که وضعیت و حالت به کدام شکل است و به کدام وضعیت و حالت ادامه پیدا کرده است. از این جاست که همیشه و همیشه ما و شما باید آن چیزی که باید بدانیم، آن چیزی که باید بفهمیم، این وضعیت و حالتهای هست که یعنی از نگاه امنیتی. و این چنین در مدینه وقت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بودند، چگونه سریه ها یعنی که تشکیل میکردند به خاطر اینکه نظارت کردن، دیدن، یعنی که رفت و آمدی مثلا هر حالتی که بود از مکه و هر منطقه‌ای که می رفتند یعنی زیر نظارت می گرفت و معلومات برای رسول اکرم می فرستادند. و حتی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم از عمکشان عباس که اون در مراقبه کی بود، در مراقبه یعنی که احوال و وضعیت قریش و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می رساندند که این خودش دلالت از همان حالات امنیتی میکند. اما یک مولای تاجیک، یک شخصی که خودش داننده علوم اسلامی میگیرد ولی باز هم به شکل هیچ گپ نیست، برای من یعنی که آنچه که الله مقدر کرده است همون. آیا رسول اکرم نمیفهمید که برای او چیزی مقدر کرده است همون میرسد؟ یعنی که لا یصیبنا الا ما كتب الله لنا. الله سبحانه و تعالی بر رسول اکرم قرآن نازل کرد و اون اعلم و داناتر از همه ما و شما بود.
ولی باز هم به کدام حالت ها از مکه به مدینه هجرت کرد، به کدام حالت ها از مکه خارج شد، به کدام حالت ها حضرت ابوبکر رسول اکرم حفظ و حمایت کرده از پشت، از پیش، از قفاش میرفت. اینها همش حالت های امنیتی هستند. ای امت توحید باید بفهمید، شما فکر نکنید که ها خیکم رحمون من کشتنیه میکشم. نه، هر نفری که پلیس امنیت به خاطر دعوتش میکند تا اینکه اونا بازداشت کند و بقپد و بکشد یا اینکه زندانیش کند، فرض است بالای اون که با هر شکل میتواند فرار کند، بگریزد تا اینکه خودش زنده به دست این ظالمان نسپارد. چرا؟ چون که این وضعیت نیست که یک مسلمان آگاه یعنی فهمیده که من پگاه فرار کردن ساعت 10 باید برام من بقپان زندان کنن. یعنی تو خودت به دست خودت به تهلکه انداخته. و همین جاست که باید همیشه و همیشه در کاری که باید انجام دهی به خاطر نجات جانت باید انجام بدی، چون رسول اکرم پیامبر ما و شما بود، دقیقاً همین کارها را انجام داد. پس ما و تو که هیچ یعنی که برتری نداریم از اون خیرالانام، ولی باز هم همون یعنی به شکل توکل کورکورانه احمقانه میگویند. در عقیده اگر شخص خوانده باشد، توکل نه به اون شکل است که انسان خودش بدون هیچ چیزی همین خیل برای توکل به خدا بگه ببرویه برای خودش در کشتن بتیه یا اینکه برای به شکل بالای اون صورت بگیرد. پس اینجاست که هر یک نفر ما و شما به خاطر حفظ و نگه داشتن جان خودمان باید کار انجام دهیم. وقتی تو در روسیه هستی و پلیس تاجیکستان به خاطر تهمت شدن دیروز برنامه را دیدید، هیچ گناهی ندارن همین برادرایی که در یعنی که روسیه هستند، ولی باز هم به خاطر پولکار کردن، به خاطر اینکه نفر از نسل و 1 سال میشیند، ولی نفر به خاطر آزاداندیشی، به خاطر گفتن که این کار غلط است، به خاطر مخالفت کردن، به خاطر ناراضی بودن، برای او 12 سال رحمانوف میتیه. چرا؟ برای آدمکش، برای تجاوزگر، برای قاتل رحمانوف از اونها نمیترسد و اونها را همچون افراد ضرر رسان نمیداند، در حالی که تجاوزگر شخص ضرر رسان است، در حالتی که قاتل شخصی است که دهشت افکن است. باید جامعه از اون قاتل باید به هر شکل بتواند باید خودش دوری بکند، یعنی به هر شکل باید خودش از اون دور نگه بدارد. اما رحمانوف از قاتل، از تجاوزگر، از آدمکش نمیترسد، ولی از یک شخصی که به سخن حق گوش میدهد و از سخن حق جانبداری میکند، به هر شکلی که باشد رحمانوف از اون هراس دارد و میترسد. این است که ما همیشه و همیشه در این قضیه ها برای شما بارها و بارها گفتیم و تکرار کردیم تا اینکه شما وضعیت را بهتر و خوبتر بفهمید. البته بیننده عزیز و گرامی، ما چندین برنامه در بعد از اون خیلی انتظار شدیم، کسی هم چیزی نگفت. مسئله برق بود، مسئله مشکلاتی که مردم در وضعیت بی‌ضبط قرار دارند. دیگر از زندانی هاش هم شخصی که شوهرش در زندانه به خاطر فرزنداش زنده ماندن که برق ندارند، وضعیتشون بی‌ضبط است، دیگر در فکر اون زندانی که در زندان است نبودند و نیستند و تا حتی دیگر با فراموشی فرستادگی‌اند. و این وضعیت است که واقعا مردم رحمانوف از یک مصیبت به یک مصیبت دیگر سوق می‌دهد تا اینکه یعنی اون مشکلات سابقه فراموش کنند. از اینجاست که ما باید آگاه باشیم، بدانیم، بفهمیم که وضعیت و حالتی که ما در کشور داریم در هیچ کشورهای حتی همسایه ما و شما نیست دیگر اون چنین وضعیت ندارند. پالیسی ترین دولت در دولت‌های آسیای مرکزی این تاجیکستان است، بدون شک، بدون شبهه، بدون هیچ تردید. و قدیمترین و پیربوزبالترین، احمقترین، منحوسترین پرزیدنت در منطقه های پاساژوروی از افغانستان شروع کرده تا ازبکستان، تا ترکمنستان، تا قرقیزستان، تا قزاقستان، یگانه کشوری که یعنی از همه بیشتر در سر قدرت است این رحمانوف است. و همتون خوب میدانید که یک چای در یک استکان اگر 2 روز بسته بو میگیره باید بری پرتایش. حتی بعضی مردم در نیم ساعت چای در درون استکان ماندن میبره میپرتایش چون که یک چای جدید دیگه بریزه بخوره. اما 33 سال است که سر قدرت است، بازم میگوید که من پرزیدنت جوانم، کار کردن میخواهم. رنگی که قهار محکم و گفتن که مسخرهش میکردن در چی من پرزیدنت جوانم، کار کردن میخواهم، یا کیم طرفدار کیم مقابل. ولی رحمانوف اون کو با میپرسید مردم، هیچ کس نمیپرسه، همین خیال حاکمیت داره.
خب دیروز خیلی فکر نمودم و وضعیت و حالتهای سیاسی دنیا را زیاد اهمیت میتیم در وضعیت و حالتها و نابسامانی های گوناگونی که فعلا عالمه و این عالمی که ما و شما قرار داریم یعنی که وجود دارد، وضعیت و حالتی که ما و شما فعلا قرار داریم در این دنیا، این حالتی است که واقعا از امنیتی ترین وضعیت و حالتهای یعنی که دنیا قرار دارد. ما در یک کشور پساشوروی یعنی نهایتی آسیا، تاجیکستان که 1400 کیلومتر با افغانستان هم مرز است و آخران نقطه‌ای میتوانیم بگیم از نگاه ژئوپلیتیکی منطقه است که با افغانستان هم مرز و یکی از مرزهای کلانتری نداریم و یکی از کشورهای با یعنی اداره آهنینی رحمانوف که یعنی که در سر قدرت است و مردم در بدترین وضعیت قرار داده است. ما در مورد لوکاشنکو پرزیدنت بلاروسیا که البته دیکتاتور است، در این یگان شک و شبهه نیست. هر پرزیدنتی که هر رئیسی که از مهلت مقرر گشته بیشتر در ریاست بود اون دیکتاتور است. اون فرق ندارد که کی است. اگر اون وظیفش از جانب الله باشد تا میسیایی که انجام نداده است اون دیکتاتور نیست. مثلا یک پیامبر است که الله سبحانه و تعالی به خاطر میسیای انجام دادنش اون مبعوث کرده است و حتی ببینید که همون اللهی که پیامبر مبعوث و پیامبری کرد براش وقتی معین داد، اگر چنده که قانون نانوشته 5 ساله یا 7 ساله 2 تا 7 ساله ایتری گپ نیست، ولی الله سبحانه و تعالی وضعیت و حالت همون بنده هاش خودش بیشتر و خوبتر میفهمه که این پیامبر به این مهلت، این پیامبر به این مهلت، این پیامبر به این مهلت و به این وضعیت. مثلا رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ببینید که 23 سال پیامبری کرد، در 40 سالگیش مبعوث به پیامبری شد، 13 سال وضعیت و حالتی وضمین ترین در مکه قرار داشت که انسان حتی یعنی تمنای پیغمبر شدن نداشت با اون وضعیت و حالتهای بدی که ابو جهل و اطرافیانش بر رسول اکرم مشرکان مکه کردند و با چقدر مشکلات فرار کرد و مدینه و یثرب هجرت کرد. 2 هجرت اصحاب رسول اکرم دیدن، یکی حبشه و دیگری یعنی که مدینه، و بعد از اون دیدید که حدود 10 سال پس از هجرت تا اینکه آیات احکام تکمیل و پره گردید و بعد از آن رسول اکرم صلی الله علیه و سلم پیامبریش به نهایت منظور یعنی بعثت اون و اون خدمتی که برای رحمت للعالمین بود به نهایت رسید و برای ما قرآن گذاشت و برای ما سنت گذاشت تا اینکه اگر با اونها چنگ زنیم هرگز هلاک نمیشویم. ولی ببینید مهلت داشت، حتی پیامبری هم مهلت معین دارد. پس رئیسی، پرزیدنتی، هر مقام و منصب و وظیفه هست باید که لیمیت داشته باشد، باید که محدوده معین داشته باشد تا اینکه از اون محدوده اگر گذشت پس دیگر تو دیکتاتور میشه. یعنی این لوکاشنکو رو ما نمیتونیم بگیم که این دیکتاتور نیست، بله دیکتاتور است، ولی یک دیکتاتوری بدمری، بدگوهری، بدذاتی، مخوفی، پدرلعنتی که تماما وضعیت به بد میکشد و یک دیکتاتوری است که لااقل در فکر رحمت و شفقت برای همون مردمش دارد. و رحمانوف کو والله قسم حونیسی است برای مردمش رحمت و شفقت ندارد. یگان مردمی که در تاجیکستان زندگانی میکنن از رحمت رحمانوف برخوردار شدگی نیستند، مگر افرادی که بیشتر بلسن، مگر افرادی که یک همون چهرهش در این محقول شوه و خودش خواسته باشه. یعنی برای قشر معین رحمت رحمانوف یا اینکه بخشش رحمانوف یا اینکه عفو رحمانوف شامل حال اون نمی شود. اگر حتی با بعض افراد هم فرمانی نوشته شده داشته باشد ولی باز هم تطبیق آن به دست افراد از یعنی نظام حکمرانیش هست قرار دارد که میتواند بگد که تو قرار نمیگیری در این مقامات امنیتیش اونا میکوان یک گناهش پیدا میکنن تا اینکه از اون مرحمتی نوشته شده رحمانوف حتی محرومش میکنن، در حالی که این کاملا یک کار غلط و یک چیزی است که امکانی تطبیق آن وجود ندارد. پس رحمانوف یکی از دیکتاتوران بدگوهر و بدموری یعنی تمام دنیا و این چنین خاصتا یعنی آسیای مرکزی است. ما اگر
اهمیت داده باشه در مورد لوکاشنکو، یعنی که زندانی هایی که آزاد نموده بود قبل از ماه نوامبر در یادتون باشد، یک یعنی که صحبت های دیالوگ های با امریکا کرد و سیاستمداران یعنی زندانیان سیاسی که در زندان هاش هستند اونها را آزاد کرد. مثلا ما 13 دکبر همین سال که دیروز بود هممون شاهد بودیم که 123 محبوس سیاسی را لوکاشنکو آزاد کرد که یعنی به مانند آلیس بیلاتسکی که جایزه صاحب یعنی نوبل بود و اینچنین ماریا کالسنیکووا که این هم یکی از شخصیت های معروف و اینچنین ویکتور باداریکا که اینا همش افراد زیاد دیگری که در یعنی که چوب البته در ماه نوامبر تیخانوفسکی را آزاد کرده بود، شوهر این تیخانوفسکی را و اینچنین چند نفران دیگری که بودند. میدونیم که چگونه یعنی که در آزاد کردن و در معامله یعنی که لوکاشنکو با زندانیان سیاسی که انجام داد با ترامپ معاهده کرد و یعنی که به گپش انجام داد. یعنی یک دیکتاتوری که به خاطر منفعت دولت کار انجام میدهد. غیر رحمانوف از یک آدم نمازخوانی همین اسلام هم فهمیدگی میترسد. برای رحمانوف همین سیاستمدار است. رحمانوف از شخصیت های سیاستمداره که اونها سیاستمداران عرصه جهانی هستند، ترسش کجای خودش. رحمانوف از یک جوان متدین نمازخوان مسجد رو میترسد. رحمانوف از یک جوانی که یک لایک میگذارد به یک سخن حق ترس و هراس دارد. رحمانوف از یک جوان آگاه، از یک طبیب آگاه، از یک معلم زیایی، نویسنده، شاعر، از یک دهقان متفکر میترسد. حتی کجا رسد به افرادی که اونها سیاسی هستند و در عرصه بین المللی یعنی اونها معروفیت دارند و یعنی بسیاری از مردم اونها را میشناسند. این دلالت از چی میکند؟ دلالت از وحشت پراکنی میکند که ببینید که یعنی که لوکاشنکو با ایالات متحده امریکا با ترامپ و یعنی که صحبت های انجام داد به خاطر وقتی که من نگاه کردم در قضیه همون زندانی های سابقش به خاطر یعنی که همون بولیویای شرکت هواپیماش که از تحریم بردارش، امریکا هم از تحریم برداشتش و این فعلا نگاه میکنیم 4% وی بلاروسیا را همون امیک یا همون چیزی که استحصال میکند به خاطر زمین، به خاطر زراعت، به خاطر همون که 4% اقتصادی یعنی که بلاروسیا از همون است. همون هم یعنی که به خاطر همون انجام دادن 123 محبوس آزاد کرد. نگاه کنید شما، یعنی به خاطر شرکت هواپیمایی یعنی بچه‌شانه، شرکت هواپیمایی حسن اشکمبرانه، شرکت هواپیمایی داماد دختر یگون چیزشانه، شرکت هواپیمایی دولت بلاروسیا را به خاطر از تحریمات امریکا و اروپا خلاص کردن، یعنی که 50 چند نفر زندانی را آزاد کرد و 123 نفر به خاطر که اقتصاد دولتش بالا بروه حتی در سازمان ملل متحد طلب کردند. نگاه کنید، سازمان ملل متحد طلب کرد که همون چیزی که زیر تحریم قرار داده بخش زراعتی یعنی که ملل متحد دولت‌هایی که تابع ملل متحد هستند دیگر شکایت دارن که ما نمیتونیم یعنی که بسیاری از زمین هامون مشکل پیدا کرده است از نبودن همون یعنی دارویی که از بلاروسیا استحصال می شود. واقعا هم استحصالاتش با قوت است بلاروسیا را. یعنی نگاه کنید به خاطر همین حتی اگر کم صبر میکرد همین زندانیا را هم سر نمیداد با همون فشارهایی که ملل متحد آورده سبب به خاطر زراعت میگفتن که اقل، ولی باز هم ترامپ در همین قضیه 123 زندانی دیگر را یعنی که آزاد کرد که این واقعا یکی از کلانترین زندانیان سیاسی آزاد کردن در سال 2025 محسوب می شود. البته پس از سال 2020 که انتخابات پرزیدنتی بود و چه وضعیت و چه حالت ها در بلاروسیا گذشت، یعنی که واقعا هم یکی از کارهای بزرگ انجام داد. میتونیم بگیم که از یعنی که ماه ایولی سال 2024 زیاده از 430 نفر بلاروسیا لوکاشنکو آزاد کرد
ولی خوب میگن بازم 1000 نفر و 1200 نفر یعنی که زندانی سیاسی در زندانهاش قرار دارد. ولی واقعا من یعنی که اگر همین رحمانوف با مردم همین خیلی آسانی آورد، اگر یعنی که دولت مردم همین بتونن کار کرده یگان کس مشکلاتشون نداشته باشه، مشکلات دینی عقیدوی برای حکومت یگان مشکلات نداشته باشد، همین مردم یک کس نه محمد اقبال تماشا میکنه، نه کبیری، نه مخالفان، نه یگان مخالف برای مردم در کار نیست. میگه گوش که من مسجدم آزاده، زندگیم آرامه، کودکام تنجای، ما کار میکنم. برای محمد اقبال ادم به کار برود، ما دیوانه ایم که یعنی که گپای را گوش میکنیم. خودمون میگم واقعا راست میگه. منم با مردم ملت عزیزم در فکر کار بار دیگر گذاشتم که مربوط به آینده تاریخ فرهنگ دین و عقیده ملت ما در اون مورد کار میکنم تا اینکه برای آینده ملتم بتونیم کاری انجام داده. منم دست از کارهای سیاسی که تو اینکه حتی اتی الله به امره، یعنی که میگم خوب مخالفت سیاسی عادی داریم، ولی رحمانوف دین تا آزاد نگذاشته است، فرهنگ تا آزاد نگذاشته است، بچه تا آزاد نگذاشته است. ابله میکنه در یک سال 600,000 جوان از 10 میلیون دمی اهالی 600,000 جوان در دو یعنی که موسم بهاری، موسم تیرماهی میلیاردها سوم جمع کرده گرفته است. حتی جوانای دیوانه کسل شیطالمش میقپیدگی را بازوری گرفته، یعنی که خدمت عسکری برده ایستند. بچه‌ها را بگناه در روسیه کار کرده ایستند، یگان تماس با ما والله نداشتند، قبل همونا را قپیده برده عذاب داده ایستند. بعد از آزاد شویشون میبرن، انا بعد پیوست میشن. میگم ما را حضرت به خاطر تو بردن که در حالت ده حیاتم قطعیت گاب نزده بودم، زدن 50,000 ما گرفتن 100,000 ما، انا ما این 100,000 ای پتک بنیشون. رحمانوف مقاماتش خودش ملت بزید همین عائله یعجوج و معجوج مادر به خطا رفته ولد زینای همین با فرزندای مریم گرسوخته، همین مردم را همین مقاماتش هم امنیت هم ملسش بزید همین خانواده کثیف و یعنی نحس رحمانوف همین ملسش رمضان رحمزاده قطعی اسیاتی و همین مردم والله قسم این یگان گپ دروغ نیست، بزید همین رژیم آماده کیس است در داخل و در خارج. و این شکلی نیست که فقط در داخل مردم ظلم دارن، حتی از خارج هم مردم یعنی که دعوتنامه روان کرده هستند تا که اونها بیاین و بقپن اونها را به هر شکل که یا زندانی یا پلشه بکنن، یا اینکه چیز دور از زندگی بیچاره 10-15 سال کار کردگی باید بکنن اون پله ای دستش بگیرن. ای برگشته اومده 100,000 اگر در اختیار همون ملیسه رحمان رو داده باشه، ای قهر آمدگی ای کوشش میکنه کار کنه با مخالفا، با هر مبارز، با هر نفری که بازی دولت رحمان فای دیگه آماده به همراه شدن و زدن ای. رحمانوف ایرا باید بفهمه او اجازت تو دادگی ملیسات که این کارا را ملیسات انجام بدین، همه اینها با ضرر تو تمام شده ایستن. اون نفری که ملیسای تو آدم رمضان رحیم زاده زن طلاقش قسم داده که تو پلا بتی و برای هیچ کس خبر نگو، همو آمده این مهاجری که بازوری گرفته برده استنش پل کنده استن، اون برگشته آمده به شکل چیزای داشتگی دیگه شمی فروشه در اختیار مبارزا میتیه، در اختیار مبارزایی که از ما در بیشتر و خوبتر امکانی بعضی کارها انجام دادن دارن در اختیار اونها قرار میتیه. پس تو بدون که در این حالت شکست خوردگی رحمانوف. چرا؟ چون که مردم در یک حالت قرار دارن که همش آرزوی سرنگونی تر دارد. خب ببینید که لوکاشنکوی که دیکتاتورش میگن، اروپا دیکتاتوری اروپاش حساب میکنن، ولی ببینید با همون دیکتاتوریش از رحمانوف مادر به خطا رفته هزارها بار یعنی که عادل تر است. ما در عدل لوکاشنکو در کارهایی که انجام داده است نمیتونیم ما دیکتاتورش میدانیم. هر کسی که از دو سراغ بیشتر باشه او دیکتاتور است، در یگان شک نیست، ولی دیکتاتوری که با منفعت همین مردمش کار کرده است نمیخواهد که شرکت هواپیمای بلاروسیا زیر تحریم قرار داشته باشد. ببینید نمیخواهد که همون استحصالات یا که همون چیزی که کشورش صادر میکند یعنی که به خارج 4% ووپ دولت تشکیل میدهد، همون نمیخواهد که زیر تحریم قرار دارد 123 نفر آزاد میتید. این دلالت به چی میکند؟ دلالت به این میکنه که از سال 2024 تا امروز معامله داره، سیاست معامله هست. رحمانوف سیاست مدار فقط تنها در سیستم قتل کشتار ضد دین، ضد اسلام، ضد الله، ضد تمام مقدسات این ملت درآمد کردن بهترین یعنی که پدرالت سیاست مدار است که چگونه مسلمان بکشه، چگونه
یعنی که تاجیک بکشه، چگونه بدرغه کنه، چگونه با بدترین وضعیت ملت بیاره قرار بده، ولی به منفعت دولت ملت که مردم بتونن او را به یک شکل یعنی که قبولش داشته باشن، رحمانوف این کارا را انجام نداده است. 430 نفر لوکاشنکو که من باور کنید به همین چیزی که دیده هستم، حالتایی که من در بلاروسیا بودم، بلاروسیا از پاریژ زیباتره، این هیچ کس اینکار کردن نمیتونه. پولشا واقعا هم زیبا است، پایتختش ورشاوا از نگاه تازگی. یعنی مینسک یکی از پایتخت‌های تازه‌ترین، زیباترین، یعنی که اروپا محسوب است. نه برلین تازه زیبا با اون شکل است، نه پاریژ با اون شکل است، نه یعنی که ریم با اون شکل است. این واقعیت است، این واقعیت حال است. یعنی اینا نمیتونیم این کار کرده. دیکتاتور است، بله ظالم است، ولی برای مردم خودش کار را انجام داده است همون دیکتاتور. ولی رحمانوف دیکتاتوری ما علل اقل بازید دین، فرهنگ، مسجد، خدا، الله، یگان چیزش مهیا نیست برای پلکار کردن بچه تو اینکه نام بچه در تاریخ دوشنبه بچی ثبت نشود. فکر میکنی که نام رستم بچه ثبت نشود که گویا که برای این ملت مردم رستم خدمت کرده گیه. یگان نمود خیل نامش به خوبی به نیکی یاد نمیشود. با اون پلوی گرفته کلانه که میگره و اجازت میتیه چپ راست، نه پارکوفکا داره او خونه که راستش میکنن، نه پدوال داره به خاطر یگان چیز، نه موسرو گرفته برده میشود، نه در حال کارای میشود. مردم همه شکایت دارن از سوخت تا دوشنبه تا تمام منطقه تاجیکستان که با بدترین وضعیت آورده قرار مداده. نه در زندگی آسوده امروزش مردم یعنی که زندگانی آسوده دارن، نه در فکری زندگانی آخرتشون که تو در دنیا تباه کرده. ولی برای این تو جواب میگوی در نزد الله برای این جنایت های انجام میدادگی. خب ملت و مردم فهمید که لوکاشنکو 430 نفر از سال 2024 تا امروز آزاد کرد و کلانترین یعنی که پارتیایی که آزاد نمود 123 نفر دیروز آزاد نمود. پس این کاری کم نیست. و نه باز یک معلومات دیگر خوندم که در نظر است 1000 نفر دیگر بلاروسیا آزاد کند. 1000 نفر آزاد کند دیگر یگان زندانی سیاسی نمیره، فقط هم دزد آدم کش رنگی که رحمانوف نه که تجاوزگر باید 1 سال زندان شود، لایکمون 12 سال. الله گوری مریم در بگیره به این قانونای انجام دادگی تو، به این قانونای برآوردگی تو. خی بچ خیلی این مردم گوری مریم نگن در بگیره، بچ خیلی این مردم گوری ازبک بیخ تو من نگن در بگیره، بچ خیلی این مردم گوری اسدلا را نگن در بگیره به بچهای تربیت کردگی و به عزیزمای گازت خونه که با این علول بلول با این ظلمی که بالای مردم کرده سی. بچ خیلی نگن، بچ خیلی نگن. بعد میگه که چرا با این شکل گپ زده سی؟ ما که بلاروسیا دورتره، خلاص میگذاریم در ازبکستان. ازبکستان همسایه ما و شما. روزی 8 دکبر بود والله اعلم. 8 دکبر روزی سرقانونی جمهوری ازبکستان بود. سرقانونی که دقیقاً ما و شما هم داریم روز 6 نوامبر است. رحمانوف تمام حیات و ممات که خیلی که لنین در اکتبر و نوامبر داشته، رحمانوف هم چون چوچه لنینه تمام حیاتش خودش در 5 اکتبر تولد شده، عید زبان در 5 اکتبر قرار داده است. روزی یعنی که سرقانون روز 6 قرار داده است، روزی یعنی که 16 روز پرزیدنت مونده است. نگاه کنید، یعنی من عاش فی شیء متفیهش جای خودش، ولی گپ در مورد رفته است که رحمانوف چون بقایای همون یعنی که لنین، استالین، همون قاتلان ملت خودش میداند یک پیر کمونیست، همون پیر کمونیست تمام حیات دولتداری مماتش در همین ماه اکتبر و نوامبر موندگیه. از روزی مردم تاجیک به قتل رسیده شدن به خاطر زبان دولتی کردن در ماه ایون، ولی گرفت از رحمانوف در روز درجدینش موندگی شد. یعنی که روزی سرقانون و روزی پرزیدنت یگان عفو نشد. روزی 9 سپتامبر که روز استقلالیت است به این مناسبت هم یگان عفو نشد. دولت ازبکستان در روز 8 دکبر که روزی سرقانونش بود یعنی که محبوسان زیادی را آزاد کرد که در روی خط وقتی که ما اهمیت میتیم نگاه میکنیم در مسئله میرزیویف وقتی که دقت دادیم در 8 دکبر سال 2025 615 نفر محبوس یعنی که آزاد کرد که 343 نفر آزاد به شکل هایی که به شرط ها مشخصات جبران کرده شدند.
یعنی 615 نفر را آزاد کرد. پیشتر در 7 دکبر سال 2023 334 جنایتکار کرد. رحمان نه 2023 کرد نه 2025 کرد. ببینید که میرزیویف 615 نفر، حتی دیجا افرادی که با جرم‌های اتهامات‌های دینی و همینها هم بدن شامل بدن. این دلالت بر چی میکند؟ دلالت بر این میکند که رحمت میرزیویف، شفقت میرزیویف هزارها بار از این پلید کثیف مادر به خطا رفته بچه مریم گرسخته بهتر و بیشتر و خوبتر یعنی که بوده است. یعنی که سال 8 دکبر سال 2025 615 نفر، 7 دکبر یعنی که سال 2023 یعنی 2 سال پیش تقریبا 2 سال پس بازم یک عفو دیگر انجام داد. یعنی امنیستیه های ازبکستان اکثر به مناسبت روزهای ملی و همینا چند تا روزی استقلالیت نکرد. روزی یعنی که روزی استقلالیت 9 سپتامبر نکرد، در روزی دیراجینی پلید و کثیفی خودش اقلا هم عیدی زبونش میگه نکرد، در روزی یعنی که 6 نوامبر سرقانون نکرد، روزی 16 هم روزی پرزیدنت نکرد، روزی مردنش باید لعنت کرده الله بکنه. ما که منتظره که رستم سندکی را بمونه، بعد کدام وقت رستم سندکی را مونده بعد که رستم که عفو اعلان کرد. لیکن انشالله خدا خواه این ملت باید یک کاری کنه که رستم با اون روزی که رحمان فکر داره در همین زندگیش باید این ملت رحمان فهم شکل کنه که نه با او آرزوش نرسد. یعنی که داده میگه از نگاهی یعنی که امنیت و از نگاه وضعیت چی امنیت نمیدونه در مقایسه با ازبکستان، در مقایسه با بلاروسیا، در مقایسه حتی با ترکمنستان بردی محمد هم خوبه سردار بردی محمد فهم یعنی که تاجیکستان حتی در زینه‌های پایان میسته. یعنی این مسئله های عادی نیستن. این مسئله عادی نیست که هر یک نفر ما و شما بیستیم در قضیه فکر کنیم که این قضیه یک قضیه عادی است و رحمان فقط همین کارو نکرده است. من این گپ از پیش خودم نگفته استم. میتونید مرحمت رسانه‌های روسی را تماشا کنید، مرحمت بدروید فرگنه رو میتونید بدروید، یعنی که گازیت هایی که از ازبکستان هستن، حتی مخالفای دولتی میرزیویف هستن که میتونید درآمده اونها را خونده که اویم گپای من راست است، یا میتونید شما هر مسئله را در این قضیه درآمده اهمیت بدید. ولی چرا رحمانوف نمیکند؟ برای اینکه رحمانوف میترسه. رحمانوف از یک شخصیتی دیندار با ایمان سخت هراس دارد. چرا؟ چون که رحمانوف شخصی نیست که اون در این قضیه همین خیل یعنی آرامانه بگذره برود و یعنی که باید رحمانوف از هر شخصی که اون نماز میخواند، اون مسلمان است، اون دیندار است، از اون یعنی میترسد و این وحشت و ترس رحمانوف ملت به بدترین وضعیت تا امروز آورده است، قرار داده است که بدبختانه و متاسفانه ما و تو تا امروز در این وضعیت ها و در این حالت ها قرار داریم که این یعنی یک حالت خیلی بد و وخیم را برای ما و شما تعیین و معین کردگیه. خب اکنون میتونیم که در قضیه هایی که ما اهمیت میتیم در مسئله امنیستیه که هر 3 سال پس باید بشوه، حتی ازبکستان 2 سال پس کرده است، یعنی 2023 بود، 24 یعنی 25 با امنیستیا کرد. مثلا ترکمنستان همو خیل یعنی که امنیستیا میکنه افرادی یعنی که چی را میبروره و نگاه کنید قرغیزستان میکند، ولی رحمانوف نمیکنه. چرا؟ چون که رحمانوف باید با یک چیز ربطش بتیه، باید رحمانوف با یک کاری کنه که تا اینکه گویا که یعنی که او بسیار هم یک کارهای انجام میده که اون کارها خیلی کارهای مهم، اون کارها خیلی کارهای یعنی که براش اهمیت جدی دارد. همین از بدبختی این ملت که تا امروز ما و تو در این قضیه ها آرامانه شیشته و نگاه کرده ایم که وضعیت ما با کدام حالت و با کدام شکل یعنی ادامه پیدا کرده است. پس ما و تو باید چیکار کنیم؟ انتظاری یعنی که یک رحمانوف خودش رحم کرد با ما و که یک رحمانوف خودش با ما یعنی که با یک وضعیت های ما و شما را یعنی که قرار داد همون مسئله را ببیند بفهمد تا اینکه ما و شما را حالت مونه یعنی که با یک حالت خوب قرار بتید، یا اینکه ما و شما باز هم صبر کنیم بگردیم. نباید این ملت دیگه در این قضیه یعنی که چیکار کنه
صبری بیشتری انجام تید. خوب، بله، واقعا صبر ملت باید دیگر به مرحله نهایی خودش باید قرار بگیره. امکان ندارد که ما و شما یعنی که به همین حالتی که هستیم و قرار داریم باز هم بیستیم تا اینکه الله سبحانه و تعالی کی برای ما و شما یعنی که این وضعیت و این حالتی که ما و شما قرار داریم اونم میگیرد به یک شکل میکند که ما و شما نجات مییابیم. باور کنید یعنی که ما باید نه بمانند قوم حضرت موسی که بگیم که برای موسی خدا جنگ که نحن ها هنا قاعدون، ما همجا میشینیم، برای قطعی خدا جنگ که ما همجا میشینیم. این مردک میگشون کشته هستون، ظلمتون داره، پرابلمتون کرده است، ها میدونیم نیکی خیلی که ما نمیفورمون همیتا بمبریم، اگر تخدت برای قطعی خدا جنگ کنیم و را آزاد کنیم بسیار هم کار خوب میشود. در غیر این حالت ما یعنی که یگان کار نمیکنیم، ما همجا میستیم، ما در همین حالت همجا قرار داشتن میگیریم. این از حالت ذلت، حالت خواری، حالت بدبختی، حالتی که سالها یعنی که میگردیم، سالها در غریبی، در مهاجرت، سالها پناهنده، سالها در یعنی که ملک های مردم قرار میگیریم. چرا؟ چون که ما و شما یعنی که آن چیزی که باید به خاطر فرزندانمون، به خاطر آینده ملتمون انجام بدیم انجام نمیدیم. یعنی نه مبارزه میبره، نه در فکر کمک مبارزه هستید، نه در فکر آن چیزی که یک کار باید بکنی که یعنی که وطن، مادر، فرزند، همسر، برادر، پدرت آزاد شود. فقط تنها کارت زندگی خودم خوبتر باشد. در حالتی که ما اگر زندگی خودمون بگیم خوبتر باشه، زندگی مادرم خوب است، زندگی فرزندا خوب است، زندگی همه ما خوب است، یگان مشکل نداریم. ما رحمانوف کدمی را میکشکشتن بگیره اگر لیش نه من خودم بیستم فکر کنم، یگان مشکل ندارم من که یعنی که در تاجیکستان، ولی دل من برای ملت مردمم میسوزد که وضعیت مردمی که در آرزوی یعنی که دیدار پیروزی و دیدار یعنی وطن آزاد زندگانی کردند و مردند، ولی ما و شما باز هم انتظاری یعنی که چیزی که اونها از ما انتظار داشتن اونا با انجام را نرسانده و یعنی که از پشت کار دیگر شیم. همه را میفرد که یعنی وطنش تنج آرام باشد، ولی برای وطن تنج آرام باید کاری بکنی. وطن تنج آرامی تو دلالت به تنجی تو دارد. تو در خارج هم زندگانی کنی، اگر وطن تو تنج آرام وقتی که باشه، تو در خارج هم زندگی تو تنج میگذره. دولت تو وقت دولت ملی باشه هیچ وقت را دعوتت نمیکنه که تو بخیر بیا تا اینکه چیکار کنی، تا اینکه تو قضیه یعنی که اون چیزی که میگذرد مثلا ترا باید که جواب بگویده اینجا. برای چی؟ به خاطر اینکه تو هیچ وقت غلط نباید بکنی در انتخاب آن چیزی که از دست تو و از دست من امروزها امکانی انجام دادنش وجود دارد. ولی با گذشت روزگار، با گذشت وقتها ما و تو با همین شکل، با همین وضعیت، با همین حالت دیگر حیاتمون ادامه پیدا کردن میگیرد. دیگر ما نمیتونیم که وضعیتی که داریم این وضعیت مونه به حالتهایی که یعنی که همین شکلی که ادامه داده ایستیم به همین شکل ادامه پیدا کردنش امکانی جدی وجود ندارد که ما کاری را برای وطن و ملتمون انجام بدیم. خوب، واقعا هم واقعا وضعیت در کشورهای اروپایی به همون شکلی که گفتیم در بعضی از کشورها با همون شکلها ادامه دارد. یعنی البته ما برای ما معلومات های خیلی زیاده از بسیاری از حالت ها می رسد، از بسیاری از وضعیت ها می رسد، از بسیاری از کارهایی که در کشورهای یعنی اروپایی صورت می گیرد، خاصتا در آلمان، در کشورهای دیگری که هست، یعنی از بزغاله ها بسیار می رسد.
و امیدواریم که انشاءالله در این قضیه هایی که ما صحبت کردیم تغییرات ها حتما می شود. شما فراموش نکنید ملت و مردم عزیزم که هر مسئله را که ما داخل میشیم و در اون قضیه صحبت میگیم انشاءالله که تغییرات صورت میگیرد. تغییرات صورت میگیرد و تغییرات صورت گرفتنش یعنی که تغییرات باید که ما و شما چکار کنیم؟ با دستان خودمون عملیش بگردانیم. با دستان خود ما و شما این تغییرات عملی میگردد. در حالت غیر ما میخواهد انجام بدهد اون به منفعت ما و تو نمیکشود. چرا؟ چون که هیچ کس به منفعت ما و تو کاری نمیخواد بکنه. تغییراتی که لازم است برای من و تو برای همین ما و تو مهم باید باشه. یعنی یک چیزی که برای تو یک نفر دیگر انجام میدهد اون تغییرات برای ما و تو امکانی بهتر بودن نمیتونه، چون که اون برای خودش انجام میدهد اون تغییرات، نه اینکه برای یعنی که فایده ما و تو. وقتی که رحمانوف با منفعت خارجی ها در کشور درآمد، کشور گرفت، تا حالا ملت و مردم میکشه، غارت میکنه و وضعیت های بد گرفتارمون میکنه، ولی اون با منفعت ما و تو نیست. ولی وقتی که این ملت، همین مردم، همین شهروند تصمیم میگیره، هیچ وقت با ضرر همسایه و با ضرر مردم و با ضرر نزدیکاش فکر نمیکنه. چون رحمانوف یعنی که میدونید که حضور امام رستم احمدوف هست، وزیر دفاع ازبکستان، بزنید مونید تماشاش کنید. حضورم کوچکوف هست، میتونید بمونید. یعنی این گپای نیست که ما رحمانوف معرفی کرده است باشیم، دروغ گفته است باشیم. رحمانوف معلوم است یه آدم اجنبی ما را خارجی دار میگه، در حالت خودش در بالای تانکای ازبکی و در بالای در دستش автомات روسی و یعنی که تانکای روسی و ازبکی قطعی وارد دوشنبه شد، مردم تاجیک کشت. پوتین خودش گفت که در دستش автомат درآمد با یعنی که اسلامیستا جنگ کرد، که اسلامیست منو تیم یعنی مردم مسلمان ترکستان گفت رحمانوف کافره یا رحمانوف کریشونیه، با همون خاطر رو درآمد قطعی اسلامیستا جنگ کرد. این است یعنی که بدبختی ما تو که تو امروز میسیم یا آدمی که یعنی که هم لوکاشنکو یعنی که مثلا این بدبخت یعنی که به همین قضیه آورد مثلا تعریفش میکرد، هم پوتین هم یعنی که همون افرادی که اینا به قدرت رساندن ازبکستان. خوب دیدیم که وزیر دفاع سابق ازبکستان رستم احمدوف چگونه رحمانوف تحقیر کرده گپ میزنه. این دولت از چی میکند؟ دولت از یک آدم اجنبی بودنی همین رحمانوف میکند. ولی ما تو شرم نکرده خب کرده میشینیم و چاپلوسا پیشوای ملت اساسگذار صلح وحدت بسیار کار خوب کرده گفته دعوت یعنی که تبلیغش میکنن، ولی ما تو خب ششتن نگه داریم، در حالی که ما نه یعنی که اون قدر تاریخ دور است، اون قدر چیزی نیست که او را ما ندیده باشیم. مردمی که مثلا عمرشون 50 ساله و همین اطراف ها هست و اونایی که مایده بودن لااقل از پدرش نوید، از باباش نوید، از یک نفر شاهدی همون معرکش نوید، 30 ساله هم که باشه یعنی که تقریبا آگاهیت از بعضی وضعیت ها دارد. ولی اونی که 50-60 ساله است دیگه اون کاملا میدونه که رحمانوف چگونه به قدرت آمد. ولی ما و تو صبرمون تنها نمیدونیم به خاطر چی است. والله اگر تو خواسته باشی که در خارج هم تنج باشی، در داخل هم تنج باشی، پس تو باید کار کنی دولت ملی باشه. در غیر این صورت امکان ندارد که وضعیت ما و تو به یک وضعیت خوب یعنی که تغییر بخورد. در غیر این صورت انتظاری یعنی که چیزی بهتر و خوبتره یعنی که نباید باشی. اگر که به همین شکل فکر داشته باشی پس بدان که انتظاری نیکی و خوبی نباید دیگر بیشتر در وجود رحمانوف داشته باشی. خوب، البته در آلمان بعضی از وضعیت و حالاتی که ما گفتیم تمام برادران آلمانی باید بدونن و بفهمن که یعنی که طلباتی که امید نعمتزاده کنسول و سفیر تاجیکستان در آلمان از شما میکند به خاطر تطبیق قانونهای تاجیکستان در آلمان، این کاملا مخالف قانونگذاری کشور آلمان است و هیچ سفارت و کنسولگری حق ندارد که شهروندان کشور تاجیکستان که در آلمان زندگانی میکنند روی آنها فشار و تضییق وارد کند تا اینکه آنها آنچه که در تاجیکستان هست باید بکنند، آنچه که اجازت نیست نکنند. و شخصی که طبق قانون عمل کرده قانونهای جمهوری تاجیکستان در آلمان زندگانی میکند و عمل میکند
بداند که این کار مخالف است. شما باید طبق قانون‌های دولت آلمان زندگانی کنید، طبق قانون‌های فدرالی که در کشور آلمان هست، زندگی آزاد، دین آزاد، عقیده آزاد، کار کردن آزاد، هیچ کس با شما کاری ندارد، فرزندت آزاد، انا همون شکل باید تا زندگانی کنی. نه اینکه اگر تو رنگ تاجیکستان تا 18 ساله باشه پس بخواد تاجیکستان برای کجا اومده دیگه آلمان زندگانی داری و طبق قانون تاجیکستان زندگانی کردنی. یعنی که شما کنسولگری حق ندارد که به دیاسپورا بیاید فرمان و امر بتید. هر دیاسپوراهایی که در آلمان هستند پیوند بار دیگر میگم رسما ثبت نام نشده است و ان شاء الله امیدواریم که ثبت نام هم نشود. یعنی این مؤسسه‌ای که چاپلوس‌ها در آلمان میخواهند که ثبت نامش کنند، یعنی این مؤسسه اصلا ثبت نام شدگی نیست در آلمان و این مؤسسه ثبت نام نخواهد شد و این بز و بزغلایی که هستند چند نفر از همون بز و بزغلاش با می نویسن. ما یعنی که تهمت نمیکنیم یکون کس، ما نیاز به تهمت نداریم. ما اول کاملا زندگی نامه زیادی از شما را می سنجیم، از دولت های سابق بودنتون در کجا بودید، چی کار میکردید، چی کارها را انجام میدادید، چی گپ ها بود، چی چیزها بود، همه اینو را ما میفهمیم. بعد از اون ما چیکار میکنیم؟ ما بعد دست به کار میشیم. ما هیچ وقت اذا جاءنا فاسق بنبأ، یعنی که گفته اما الله تعالی اذا جاءكم فاسق بنبأ فتبینوا، وقتی فاسق بگون خبر آمد ما با فاسقا کار نمیکنیم. ما تنها با افراد شر نر کار میکنیم که اونها از حیات شده قبر آخرت برای اونها ارزش دارد، آنها تهمت نمیکنن. و ما بعدا با نه تنها افرادی که در اینجا هستن، ما با مقاماتی داخل هم کار میکنیم. وقتی از اونها نام شما را پیدا میکنیم بعد از اون دمو دیگه یعنی که تصدیقی بیشتر میشه. و همون خاطر شما فکر نکنید که ما تنها از همینجا یگون نفر میپرسیم بعضی شما یگون کم میزنیم. ما اول ایو درون میپرسیم، دو درون بچه‌ای که به مانند حضرت عباس انتظارند معلومات های لازمه را به ما میرسونند. هر چقدر که رحمانوف میخواهد که کاری انجام دهد نمیتواند کاری انجام داده. چرا؟ چون که اونهایی که در داخل هستند هدف اونها معلوم است که نباید این رژیم منحوس رحمانوف بالای ما و شما حاکمیتی ظالمانش انجام دهد. پس یعنی که برادرایی که در هر منطقه‌ای که هستید شما فکر نکنید که دیاسپوراهایی که در اروپا هستند باید چاپلوسی کنند، یعنی که باید که دستکا پیشی بر باشد. یگان این طریق گپا نیست. اگر که یعنی که میترسی پس ده حمام ندارو برای یگان جو باشی کارکت انجام دادن بگی. برادرایی که میبینید یعنی که در دیاسپوراهایی که در اونجا گوناگون اندیشی نیست، یعنی که یک نفر خائن میگه، اونها هم یعنی که خود دیاسپورایی نیستن. باید در دیاسپورا سیاسی غیر سیاسی کاری استودنت اما باید یک جا باشه. پس در این قضیه باید خوب با دقت باشید، خوب عمل بکنید. و چند وقت قبل اگر در یادی بچهای مصر باشد، یعنی که معلوماتی واقعا دقیق برای ما از مصر رسید که چند وقت قبل، البته 3 سال یک بار 4 سال قبل، بعد از اون با همین خیل یعنی که چندین بار کردگی هستن سفارت تاجیکستان در مصر بچه ها را دعوت کردگی و آش دادگیشونه و خوراک دادگیشونه. در خوراک همولا بچه هایی که در اونجا هستن زهراگینشون کردگی است و بسیار مبتلای بیماری های وزنین بچه هایی که در مصر خوندن سفارت دعوتشون کردن، رفتن اونها در خوراکشون چیز دختن که اونها واقعا هم بسیار با یعنی که وضعیت هاشون بزیب شدگی است. چند نفرش معلوماتی دقیق در قضیه حتی وفات بعضیش رسیدگی است که یعنی که حالت و وضعیت به همین حالت انجام شدگی است. پس این دلالت به چی میکند؟ دلالت بر این میکند که ما و شما باید دیگر آگاه، ما و شما باید دیگر از یک سوراخی ما را دوبار مار نگذرد. یعنی که رفت آمد کردن با سفارت با کنسولگری خودش برای شخصی پناهنده سیاسی جنایت است. اگر رئیس دیاسپورایی که با کنسولگری با اینها ملاقات میکند، اگر همین قاریه که ملایه که اولیایی که با کنسولگری
مناسبت کرد، شما باید چی؟ با دوستی من میگه اگر دشمن که نشست و برخاست کرد با اون دوست نبایدم دیگر بار نشست. یعنی که همین دیده که محمد اقبال قطعی سفیر تاجیکستان، قطعی کنسول مناسبت دارد، پس شما بفهمید که محمد اقبال از دست رفت. یعنی این را فراموش نکنید. یعنی که هیچ وقت کنسول، سفیر، کارمند سفارت، یعنی که با یگان نفرانی که اونها اگر مثلا یک نفر است که میدوند میگه من تنها نمیرم تا اینکه یگان خیلی فکری بیزیب نکنه، دو سه نفر میریم یک جا میشنیم صحبت میکنیم، این مشکل نیست. مثلا یک قاری میگه که ما کنسول دعوت میکنیم در فلان جا میشنیم گپ میزنیم خطیش، یگان مشکل نداره. ولی وقتی که کنسول یا اینکه سفیر یا اینکه کارمند سفارت یا اینکه کارمند امنیت در سفارت تاجیکستان ملاقات میکند با یک نفر تنها، پس بدونه که این قضیه عادی نیست. ما از زندگی نامه کنسول تاجیکستان بسیار اشتباه برای ما روان کردن. از فیروز بسیار معلومات اومد رسید، از ابوبکر بسیار معلومات رسید، از اسماعیلی که گفتی گپا گفتمش در دوسلدورف بسیار معلومات رسید، از بسیار معلومات رسیده است. هر وقتی که ما یک معلومات میتیم 10 معلومات دیگه میرسد، 10 میگیم 20 میرسد. الحمدلله تا امروز ما کارمون، وظیفمون، هدفمون رسانیدن حق بود و گفتن سخن حق بود. در مقابل رحمان فی ظالم کارمون انجام داده ایستادیم و در این کارمون اصلا کوتاهی نکردیم. به همون خاطر ما از هیچ لومه و لعیمی نمیترسیم. گفتن سخن حق در مقابل پادشاه ظالم بزرگترین جهاد است. بگریزی ای تاجیکستان بیای در اوکراین، ای اوکراین بگریزی بیای اروپا، در اروپا بیای با بزیکنی. نه یک جا دیگه که گفته گپا انسانگریتون میمونه و گجا که دیگه شما را مردگریتون میمونه. با خدا نمیدونم من شرم کشنن در کاره، شرم بکشه، شرم کنه از این کارای میکردگیتون. ملا یک شخصیت دیندار چگونه میتوند که ایمانش بفروشد به رحمانو؟ چگونه یک شخصی که او را الله سبحانه و تعالی اسلام برای او داده است، او چگونه میتوند که دینش ایمانش به عرض دنیا بفروشه برای یک رحمانو که اون ایمان ندارد؟ برای اون یعنی که دوست داشتن و در خدمت رحمانو بودن نزدیک بودن به کفر است. نزدیک بودن نه، بلکه در عین کفر قرار داشتن است، بلکه در عین شرک قرار داشتن است، بلکه در عین گمراهی قرار داشتن است و دوست داشتن رحمانوف محشور شدن با رحمانوف است. تو چگونه قرآن خواندی، تو چگونه یعنی که اسلام آموختی که در خدمت رحمانوف و مقاماتش قرار میگیری؟ تو یا فکر نکردی که یعنی که در خدمت اینها قرار دادن یعنی که محشور شدن روز قیامت با همون هاست؟ اگر چند که نزدیکات در تاجیکستان باشه و اونها را پرونانم، یک وصیت پیغمبر را بخون، همونه که یعنی که فقط در فکرش گپ شمیه که آچم در همون جای خشتمانم در همون جای، پس تو مسلمانی کامل نیستی، تو سیرت پیغمبرم نخونده. برای ما بعضی برادرها گپ میزنه، صحبت میکنه، برای ما مبارزه بردن بزید یگان کس اهمیت نداره چه می رحمانو. برای ما مبارزه بردن اگر تو خواسته باشی که زندگانی آسوده داشته باشی، پس تو باید اول رحمانو سرنگون کنی. دشمن ما نه یگان مذاهب و اعتقادات اینها، بعد اولین دشمن ما تو رحمانو است. تو مبارزه به امان تا بزید رحمانو بر، تو مبارزه تا بزید هیچ کسی دیگر، یعنی اونا چیزای 1400 سال شد آماده هستن، او ادامه پیدا میکنه، بعد من و تو هم ادامه پیدا میکنه. اما خاطر دشمن اساسی امروزه موت که از تمام سعادت و خوشبختی موت را محروم کرده است رحمانوف است. پس امکان ندارد که رحمانوف مونده مرده را مونده تدخری کرده است باشی، یعنی که این کار تمام معنا ندارد. یعنی ما تو هدفمون رحمانوف است، بعد رحمانوف اول سرنگون کنیم تا اینکه آزاد شویم. بعد از آزاد شدنمون بعد ملت مردم، بعد همین علما، بعد همین عقلا، بعد همین یعنی که افرادی که از حل عقد نقد این ملت هست میتونند کاری انجام دهند، اونها ان شاء الله که اجتماع میکنن و کار به خاطر خیر خوبی و نیکی این ملت انجام میدن. ولی تا وقت رحمانوف هست، رحمانوف همه ما را میکشه، ولی ما با یک نفر دیگه مون جنگ کرده ایم. به خاطر که این کار نشود اول باید رحمانوف نباشد، بعد از رحمانوف چی؟ بعد دیگر کارهای ما آسان و با بهبودیت و با خوبی ان شاء الله که انجام میگیرد. در غیر این صورت انتظاری نباشد که ما
اول این کار باید بکنیم، بعد از اون یعنی یگونه کار دیگر. یگانه راه ما و تو اولین کار رحمانوف است. اگر رحمانوف نباشد پس ما چکار میکنیم؟ کارمون انجام میدیم. در غیر این صورت امکان ندارد که ما و تو یعنی که پیروز شیم، ما و تو موفق شیم، ما و تو یعنی با آن چیزی که برای ما و شما مهم است با همون دست بزنیم، در اون برای ما را اون منفعت یعنی که برسد. پس هیچ وقت نباید دست بردار از آن چیزی که مهمیت برای ما دارد، از اون باید ما دست برداریم. در غیر این صورت وضعیت ما واقعا هم یعنی که به حالتهای بد برده رسانده است ما را. فعلا بیننده عزیز گرامی، تا اینجا برنامه‌ای که آغازی یعنی صحبت‌های همه وقته ما بود به پایان رسید و امیدواریم که انشاءالله در ادامه برنامه آن چیزی که برای ما مهم هست صحبت مردم ولی ما برنامه ما طولانی نمیکنیم. اگر افراد داخل شدند و صحبت کردند بگذار 6 ساعت دوام کند، هیچ مشکل نیست. ولی وقتی که میبینیم یعنی که همین برنامه فقط تنها صحبت من همین 1 ساعت بود، آن صحبت من انجام دادم و فعلا دیگر صحبت شماست. من دیگر یعنی که یگان معلومات های جانبی دیگر اگر باشد میگم، ولی دیگر یعنی که ادامه یافتنی برنامه از صحبت بینندگان یعنی چی میگن مربوط است. در غیر صحبت مردم ما نمیتونیم که یعنی که برنامه را ادامه دادن بگیرن. همون خاطر خوب بیننده عزیز و گرامی دقت دید، صحبتی که میخواهید انجام دهید ما منتظر هستیم. ان شاء الله که در انتظار صحبت های شما هستیم. خب بهترین. خب در مورد برنامه هایی که انجام داده استودیم بار دیگر میگم همون وضعیتی که داشتیم پیش تقریبا به همون شکل ادامه دارد. مثلا بعضی از حالات همون الحمدلله با وضعیت های دیگرتر یعنی که ایواز شد و بار دیگر همون قضیه عمومیه که ما در یک ماه مثلا 1250 به خاطر برنامه های منبر مهاجر و 350 یا هم 3.5 هزار به خاطر تمام برنامه های دیگری اصلاح که باید انجام شد یعنی که لازم است 3500 روبل یا 1150 یورو. یعنی اینا همش چیزایی که در یک ماه یک یعنی که اصلاح کامل دیده شده که دین برنامه بود، پرر برنامه داشتیم، پیش پرر برنامه بود، پیش پرر یعنی که با برنامه بود، یعنی هر روز یعنی برنامه رفته است. دلالت بر آن میکند که ما 10 روز قبل آماده با روی تاریخ 20 دکبر دیده ایستیم. یعنی که برای اون 20 دکبر آمادگی دیدن یعنی که ما باید اون چیزی که لازم است معاش پرداخت کنیم تا اینکه اونها کار کنند برادران اصلاح. همون خاطر کوتاهی نکنید برادرانی که هستید. مثلا برادران اسفره الحمدلله کارشون انجام داده استودن، بعضیش از منطقه های خوب دیگر معین، ولی کانی بادام یگان کار ندارد مثلا، یا اینکه مثلا استروشن به شکل هست خوجند یعنی که تا جای الحمدلله پیشرفت‌ترین مردمان خوجندی ها هستند که در قضیه شهر خوجند خودش یعنی که خیلی در مبارزه پیشرفت هستند. الله یعنی که به همین شکل حفظشون کنند نگهشون بدارد تا اینکه مبارزه را به همین شکل انجام دهند. اگر چنده که در خارج هم باشن خودشان در داخلن ولی توسط خارج کارشون انجام داده هستند. این هم یکی از شکل‌های بهترین مبارزه است. برادرانی که شما در هر منطقه قرار دارید کارتون انجام دهید، یعنی مهم نیست. برادران امریکاش خیلی گفتیم اینه که کامپیوتری که گرفتن، بازم برادران امریکا تصمیم دارن که مقصد ما کوشش میکنیم که یک برنامه منبر مهاجر هممون یک جای شیم، یعنی هر ماهی منبر مهاجر خودمون به عهده بگیریم. خب اکال فکر هست ولی نمیدونیم که عملی میشود یا نمیشود. و مثلا برادران دیگر همین خیلی بگن که ما این برنامه را همین شکل دیگر اون مشکل باقی نمیماند. هر یک
یعنی که چقدر که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در سفر اومدن، یکتاش میگفت که من گوسپند میکشم، یکتاش میگفت که من خوراک میکنم، یکتاش میگفت من حضرت پیغمبر حتی وقتی دیدم رو گفت من هضم جمع میکنم، چون که من دیگه کار کردن نمیتونم و میرم هضم جمع میکنم تا اینکه شما خوراک کپازه. وقتی هر یک کدام ما با یک وظیفه انجام میدیم، پس بدونید که ما موفق میشیم با کارهای انجام میدادگیم. اگر ان شاء الله که همین خیل یعنی که کارهامون یک جای انجام بدیم. بله با منطقه ها باید جدا شیم با مورد اینکه بتونیم، چون که از با منطقه ها جدا شدن شناساندن است. مثلا برادرانی که در آلمان هستند بعضیش بسیار ماشاءالله کارهای خوب انجام میدن، ولی در عموم باید کوشش کنن که مثلا بچه‌های آلمان بگن ما یک کار میکنیم، بچه‌های فرانسه بگن ما یک کار میکنیم، بچه‌های آمریکا یک کار میکنیم، بچه‌های یک کشور دیگه یک کار میکنیم. همین شکل قطعی دیگه میدونن که بچه‌های فلان جو فلان کار باید انجام بدن، یعنی بخشی برنامه فلان از فلان مردم است. یعنی مثلا میدونیم بگیم که یکی از کارهای مهمی برنامه‌ها در دست برادران اسفرگی است، کارشون انجام داده هستند. هر 4 ساله 5 ساله حتی 4 سال اگه زیاد بود نگه 4 سال بیشتر است، یعنی که یک کار انجام داده هستند بهترین، و این کارم یکی از برادران بهترین ما یعنی که با عهده گرفتن خودش یعنی که انجامش میتیه. احسن، یعنی میتونه آدم کار انجام داده. برای چی؟ به خاطر که میگه من همین کارو به خاطر خدا انجام میتیم، انجامش داده است. یعنی میرود کارش انجام میتید وقتی معینش. والله من نمیگمش حتی که همون کارو باید پوشا بگذارونه، خودش مینویسد که استاد من پلا بکشو بگذارونم، میگذارونش. یعنی الله برکتش بده، خودش کارش میکنه، خودش کارش انجام میده. یعنی ما نیاز به خاطر یک بخش از کارمون نیاز به یگان نفر دیگه نداریم، برای بچهای اسفره انجامش میدیم. من میخوام بچهای امریکا همین خیل باشم بگن همین کار نمی ایما است، حتی ما نگفته بگم که در کجا انجامش بدیم باید که این کار انجام شود. مثلا دیگهش میگم ما برنامه نامه ها و بعضی برنامه دیگر هم با عهده میگیریم، خلاص همینو با عهدهش بگیرم دیگه هیچ مشکل اصلاح نمیتونه داشته باشه. یک برادر دیگه بحث میگن که ما همین مشکلات تکنیکی، ما مشکلات تکنیکی هر روز نداریم، ممکن در 6 ماه یک بار شود، در 1 سال یک بار شود، با عهده ما. یعنی که ما نیاز به هیچ چیزی دیگه نداریم. کامپیوتر بود گرفتیمش، تلفن بود گرفتنش، هیچ مشکل تکنیکی نداریم دیگه. ما اصلا مشکلات تکنیکی نداریم. برادر دیگه من مشکلات تکنیکی دما 6 ماه بعد، 1 سال بعد، 7 ماه بعد، هر مشکلاتش ما را زنگ بزن، میتونیم بگیم بهترین ما این برادر مشکلات تکنیکی ما را می انجام میتیم. انا به همون خاطر باید هم کسا یک وظیفه را باید بگیره، یعنی که من این همین کاری من مسئولیت من. برادرای اسفره که 4 سال کار انجام داده هستن، شما فکر میکنیم ما اونا را فراموش کردیم؟ هیچ وقت. قسم به خدا برابر من یعنی که وظیفه‌شون را انجام دادن، برابر ما و هیچ کمی برای اونها نمیگذاریم. برادران امریکا اخیر کاری که انجام دادن کم کردن نه. برادر خوجندی که یک تنها خودش از خوجند استوده کارش انجام میتید، از ازبکستان استوده، از قرقیزستان استوده کارش انجام میتید. یعنی که این چی معنی دارد؟ معنی دارد که بهترین کار انجام داده هستند. برادرانی که در داخل کشور در قضیه یعنی که معلومات رساندن معلومات میرسونن و اونها نه، اونها هم بهترین بخش کاریه که معلوماتی است انجام داده هستند. پس هم وقت یعنی که پنجه باید که با یکدیگر چی باشن، یعنی مترادف و همکار باشن تا اینکه کار را برای آینده وطن ملتمون انجام دهیم. در مورد غرب معلومات‌های داشتگیتون نویسید، در مورد کلبسه معلومات‌های داشتگیتون نویسید. خب خیلی معلومات‌های جالب رسید. البته معلومات‌های خیلی عجیبن از یک نفر کارمندی مقاماتی حضرت کارهای داخله. در مورد شورخ هم همچنین، یعنی معلومات خوب. البته تقریبا نزدیکی دین رجنی رستم است، یک تبریک خوبش کردن. این امروز چندم است؟ 14 هم. خب چند روز پیش 20 دین رجنی رستم، یک تبریکات خوب باید رستم بکنیم. معلومات های جالب تر برای رستم البته باز هم نیاز داریم. البته ان شاء الله ما کارمون انجام میتیم، به این شکل نیست که یعنی ما کارمون انجام میتیم. یعنی روزی شنبه، روزی زادروزی رستم روز شنبه است، ولی باید ما چیکار کنیم؟ کارمون انجام تیم. انجام دادن کار ما و شما چی است؟ یعنی باید موت در
آن چیزی که وظیفه ما و توست انجام، یعنی که وظیفمون انجام بتیم باید. خب بله، خوب بیننده عزیز و گرامی، در قضیه برادرانی که امکانی کار انجام دادن میتونن انجام تن توسط پیپل، یعنی که حدود فعلا همین شب و روز تقریبا یعنی که از 1600 یورو ما زیاد نیاز به پیپل، یعنی که پرداختی به پیپل انجام دادن داریم، 1700 یورو حتی، یعنی که پرداختی با پیپل داریم، مثلا 360 250 220 600 سوم، اینا 125 یورو، همین خیل، یعنی که همین معلومات ها از 1700 یورو زیاد با پیپل باید ما پرداخت کنیم. اما همینا کم کم بعضش معاش هست، بعضش پروگرام هست، بعضش یعنی که چیزایی هستن که باید انجام داده شوند. به همین شکل است، یعنی که اون چیزی که انجام میتید، مثلا شما کمکتون رو با پروگرام که هست انجام میتید، اینجا هیچ مشکل نیست، ولی اگر توسط پیپل همون با ما رسد، یعنی به منفعت ما بیشتر است. چرا؟ چون که اون پیپل ما کو گرفتش نمیتونیم، ولی همون ارسال کردن با چی؟ ارسال کردن با همون چیزهایی که ما باید انجامشون بدیم. مثلا بسیاری از پرداختی این پروگرامی که ما انجام میتیم، پروگرامایی که بچه‌ها کار میکنن در مونتاژ، پروگرام‌های زیادی دیگری که یعنی که کار میکنیم توسط پیپل یعنی که پرداخت میشد. به همون خاطر توسط پیپل هم انجام بدید برادرایی که میتونید کاری انجام داده، تا اینکه ما کارمون توسط همون انشاءالله که صورت گیرد. خب بله، اکنون میگذاریم با در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. 273 نفر لایک خودش گذاشته است، در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. و در نظرسنجی الحمدلله زیر 500 نفر آواز داده است. از عالمان و دینداران میترسد رحمانوف. با فکر شما رحمانوف از کی بیشتر میترسد؟ از افسر و گنرال ها. رحمانوف افسر و گنرال کس نظرسنجی است. بله، نظراتون بمانید. واقعا رحمانوف از یک دیندار عادی میترسد، کجا رسد از یک عالم دین، از یک شخصی که اسلام میفهمد. به همون خاطر بود که چقدر جوانه، به خاطر که اونها اسلام بیشتر نفهمند، نه آیند از کشورهای اسلامی اولین کار انجام داد، هماشه به وطن برگردون آورد. برای همین است که وحشت و ترس و هراسش از یک جوان علم اسلامی یا اسلامدان برای رحمانوف از 100 تا گنرال یعنی ارزشش بیشتره. یک جوانی یعنی اسلام میفهمیدگی میدونستگی برای رحمانوف از 100 تا گنرال یا جایمون 3000 پالکونیکا 6000 تا یعنی که کاپیتان و مایور دیگر یا جایمون یک جوانی که اسلام واقعا میفهمد یعنی بدوند از همون جوان، از همین گنرال، همین یعنی که پالکونیک مایور کاپیتان ارزشش بالا. چرا؟ چون که اون فهمیده عمل میکند، ولی اون گنرالای رحمانوف معلوم است که برای چی عمل میکنند. و همون خاطر باید این ملت مردم خوب در قضیه آگاه باشند و فهمند که رحمانوف ترس و وحشتش از یک عالم دین، از یک ضیایی، از یک متفکر هزارها بار بیشتر از افراد دیگری که در حکومت یا اینکه در گزینه‌های گوناگون قدرت قرار دارند. خوب، در گذاشتن لایکاتون بار دیگر کوتاهی نکنید. 280 لایک، بله لایکاتون رو گذارید بیننده گرامی، تا سبب بیشتر شدن عدد بیننده و امکان اون یک بیننده که توسط لایک تو معلوم شده است، داخل شده است، یعنی ان شاء الله که کاری را میتواند اون انجام دهد که من نتونسته بودم. خب فعلا 1 ساعت و 14 دقیقه از برنامه ما ایدو که گذشت. قبول میکنیم بیک صبور. بله، سلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله تعالی و برکاته داملو. بله، در سه موضوع میخوام صحبت کنم داملو. موضوع اول درباره همین ترس رحمانوف از ملاها یا که گنرالا. خب اگر درباره گنرالا و ملاها که بریم، اگر باورت که شوه نشوه رحمانوف دیگه یگان نفر در تاجیکستان ترس ندارد.
از یگان توجیک دیگه ترس ندارد. یگان همی توجیک تاکو در نمی فلان زدگی های این همی قبل گمود همی گروب بینید بشوا میبخشید دوملو نمی میگه که فلان تو کهگی های ای ملوت ای گنرالت ای نمیدونم دیگر وزیر نمیکیم در کدام دولت دنیا دیدی که گنرال در پیش پرزیدنت یا که سروازیر دولتش در قدم بروه همین گنرالوی ما دیده و دونسته مردم به قتل میرسونن نفرشو مردم به گناه میبرن حکم زندان میکنن جوانای توجیک برای دینداریش و ریشاشو میتراشن همیو را گنرال میگه به خدا توف کردم در روی هم بخیلی گنرالو توف در روی هم بخیلی گنرالو توف در روی همون ملوهایی که با از همین حکومتی جاسوس همین حکومتی والله بلا قسم از طالبا دا یک تروریست همین تروریست ها که در همین طالبا که در خط تروریست های دنیوی باشه والله قسم رحمان باید از و بالا باشه با حکومتش تمام تجاوزی که کرده ایستاده در ملت از طالبا بد که ایستاده است یگان دولت یگان حکومت دنیا ایخره که رحمان رو در ملت تجاوز داره یگان ملت دولت حکومت دنیوی تنکه بود 33 سال شده است مردم بگذار خیلی 15 سالش برای 15 سال اخیر از 2015 یا 2010 بالا داره تجاوز داره ملت دیده و دونسته تجاوز داره ای از یگان کس هراس ندارد ای آمده است شاخ به شاخ به خدا شده ایستاده است این همین خدایی که ما الحمدلله میگیمش که خداوند یک قول یک تای همین خدا را باوری ندارد این آدم از همه رم کبر اومدگی های رحمانو به خدا های رحمانو مثل فرعون نیست و فرعون خدا را باوری داشت و پیغمبری موسی باوری داشت این در دین مردم تجاوز کرد این به خدا شاخ به شاخ شده است این یگون کس رحم ترس هراس ندارد این ما همینجا من اصلاحات میکنم با خدا سر به سر شده است بگو شاخ به شاخ یعنی همو مثلا توضیح کلمه در مسئله خدا سر به سر شده خب در مسئله عقیده بله بخشش هم تخکم مکمه چیش گفتم دوملو من وقتی اصلاح میکنم هدف ما که توسط دیگران رو هم اصلاح میکنم مثلا وقتی که یک گپ غلط وقتی که گپ زدید در مسئله الله همه وقت با دقت صحبت کنید که ادبگاه محبت نوز شوخی بر نمیدارد هر مسئله که مربوط به الله هست بدانید الله ما بسیار نازک است یعنی در قضیه هایی که تو باید یک گپی را که بگوی یعنی الله به نظر رحمت نگاه نمیکنه امکان یک خطای کردگی ما از نظر رحمت الله دور بشیم و همون خاطر پدر تا گپ میگوی که خفه شوه چند روز خطیب گپ نمیزنه زنت خفه شوه همون تا همین خیلی پس بدون که خالق ما الله هست ما همیشه کوشش کنیم باید وقتی که نام الله در مقابل کسی گذاشتیم همیشه مؤدبانه صحبت بگیم تا اینکه مبادا الله نظر رحمتش از ما دور نشود یک نظر رحمت الله از ما دور شدن امکان چند ساله ها در یعنی که چی قرار میگیریم در یعنی که همین مصیبت ها قرار میگیریم درسته رحمان و خودشه فرعون خودشه در یعنی که مقابل خدا دوملو فرعون در میگفت پروردگار میگفت ما در بدن باوری دارم که یک خداوند هستی نه که در پیغمبر بدن موسی باوری دارم نه که من همین راه انتخاب کردم همین راه برای من بتی برای من بهشت در کار نیست من همین دنیا را خواستم همین میگفت این رحمانو هم او طرف هم میگه که او دنیا شاید دست نره هم در این دنیا داره مردم تجاوز داره نر مادر تجاوز داره همه با خدا قسم ضررش ده همه خوجگی رسیدگی ای تو خوجگی نیست که در تاجیکستان ضرری حکومت داری رحمانو فنا دیده باشد خب دیگه موضوع درباره زندانیای سیاسی دوملو این یک کمپیرو افسانه میگفتن که برای تیفلاشو میگفتن آینه را نگاه کردیم اون طرف دنیا را دیدیم شما همین گویا آینه را نگاه کردید همون طرف دنیا را دیدید رحمانوف پاشایی که بگیم پاشا ترس داره او چی خیل گرده و جگر میکنه که او زندانیای سیاسی را هوی کنه یک بیچاره عزت امانه که دستش در خیر بده مردم کمک میکرد بود برای 200 تومانی 25 سال زندانی رخشانه حکیم و دخترک جوان ژورنالیستای ما که همین خیلی گفت که شمار خطایا زیاد شده است بردن طفلش از سینه‌اش جدا کردن دوملو یا بار فکر که در دوران فرعون میخیلی بود که طفل از سینه مادرش جدا کنن برای مادرش را زندانی کنن در کجا همین عدالتی همیای پدر نعلتی بک صبوره برای 140 میلیون آزاده بخشیدش دزد فرودگاه بین المللی دوشنبه را پدر نعلت برای 2 میلیارد دلار بخشیدش کو عدالت
او روز با ایزان کشیده شرم نکردم میگه حساب کتاب کردم میگه پل برقش ما میدزدی. پدر نالت خودت در روی دولت کی میدزدش؟ محمد اقبال اخینه در اروپا محدین کبیری در اروپا سهراب ظفر بردی بیچاره را زندان کردی، دیگراش بردی زندان کردی. کی دزدید؟ اینا مخالفات 15 سال در دولت یگان مخالف وجود ندارد. پدر نالت اول حساب کتاب نکردی؟ اولم حساب کتاب نکردی برقی تک جو میروه. سه موضوع درباره که مردم میگفتن تاجیکستان با پیش خانه ها دوشنبه مثل دبی برادرو در خانه های بلندآشیانه که در دوشنبه زندگی دوره والله بلا قسم اید سال پس دیگه پشتو میزنه. تابستان دا میگن حرارت هوا بلند شد برق تونه میتیان بو میگیره. در زمستان چراغ تونه میتیان برق تونه میتیان میگه برای که آب نورک کم شده است. اگر روزی سگ نبینه ای پس همین نومی ما دیگه نه مخالف نه زیدی رحمانو گپ نمیزه. ما که دیگه بس کردیم گپ زنید ای دست این ملت. همین میره چاپلوسی میکنن. فرهنگ تاجیکی را آوردن در اروپا رقص بازی دادن. همین تاجیکی بیچاره رقص بازی بود همین فرهنگش. همین ابو علی ابن سیدای بلخی و ابو عبدالله رودکی پنجکنتی و پنجرودی و امیر اسماعیل سامانی بلخی و همیو داملا داشتن رقص بازیگر بودن یا همش یک عالمای دینی بودن داملا. یا رقص بازیگر آوردن فرهنگ تاجیکی رقص بازی کنجنبانی. مردم یا افتادن این اینجا آوردن با خونه یا 3 نفری که در اینجا بیچاره‌ها همون ملوهایی که در اینجا بودن درس رو میدادن خانه او را ویران کردن داملا. هیچی کثافتی رحمانوف در اروپا هم رسید. یگان دولت دنیا ای زیدیت و این نمیکنه. همه مهر خاموشی را بستن. هیچ کم پروا نداره. 33 سال نه 34 سال تجاوز داملا. دیگر راهی همین راه همون راه های همین سر تا میپیچونی با این حکومت فقط میزنی. با دست خالی هم نمیشه دیگه با این پدن حالت چخیر میکنی. همین که گفتنیم داملا خدا کنه که دیگه وضعیتش انشالله اگر خیلی بگیم که خداوند یگان چوده یا که یگان چیش میگن معجزه اگر چی کنه با خداوند یکی که زمین بکشش خود خلاص میشیم داملا. اگر که زمین نکشش این و مرگ الهی پدن من راضی نیستم که رحمانوف با یعنی که اون چیزی که الله برای او را یعنی که مقدر کردگی است از قبل حتما او را میبیند. یعنی من منظورم از راضی بودن راضی نبودن همین است که میخواهم که رحمانوف توسط ما سرنگون شود. این الله با این قادر است با قدرتی یعنی که بیچون و شرای خودش هر کاری که میخواهد انجام میدهد. ولی میخواهیم که جزوی همون پروژه الهی باشیم و که الله توسط ما این رحمانوف قاتل پلید یعنی که ظالمه سرنگون کنه. ما هر روز ها معلومات از وزارت مدافعه در مورد اعزام نیروها اعزام تیر و توپ به شوراباد به منطقه های دیگر داریم. یعنی این چیزایی که از سیرش میدونن یا آدم میبره رحمانوف ترما میکنه به خاطر که سیر دولتی را میدونن. همه سیرهای دولتی که برای ما لازم است ما میدونیم شون که رحمانوف چی داملا در نمی لایفت میگم میبخشید نمی لایفت نمی گپ میزنم والله قسم میخورم برای منافع اویله خودش دولت معامله نکنه من مسلمان نباشم معاملت میکنه. میفهمی میگه خاکی وطن معامله میکنه. با ازبکستان دشمن مکرد آور معامله کرد. با قرغیزستان دشمن کرد چند تا جوانای عسکری ما را برد کشت. پسرای فرزندای ملت را برد کشت. یک بار خانه یک همون عسکری که شهید برای خاک وطن شده بود یک بار در خانه یک تاش نرفت. همین که بکوبه بگه که برای چی کشته شد همین فرزند در روی چی شد. یگان بار دیدی که رفت همون جای حادثه ای که همین قولنگار و تای سیل تگی باران میمانند یگان بار دیدی که رحمان قدمی کثافت شده همون جمان. این برای ملت نیست. این برای منافع عائله هست. تا روزی که این رحمان است این ملت بلاگر در دبی گریه دوره در دبی گریه دوره فشار آورده سرش. بلاگر در خودی که امریکا
گریه داره در توکیو هم گریه داره، در پکین هم گریه داره، در تمام روی دنیا روسیه شدگی ملت، در تمام روی دنیا. یا کلش عرق خور، شراب نوش، زیناکار نمی دسته رحمانو. یا به خدا قسم از کفرهای دوران والله بالله قسم دوران ابو جهل بهترین دوران بود از اینا. یا بدترین تاریکترین دوران ما تاجیکازی داریم، زندگی داریم هممون. نصف و تروریست اکستریمیسم برای که ما گپ زدیم که حق مردم خورده نشوه 307 زدن مو 70% مو ایتمو زدن زپرد مکردن در تمام دولت‌های اتحاد شوروی که رفتن نتونیم برای صدا نکنیم در اونجا نزدیک رحمانوف نریم. مردمی که در دونش حکیم جان شکروف چیکار کرده بود؟ شاکیروف یک مردی پروفسور بردی در سن سال 60 سالگیش 3 سال پس نفقه میشید بردی زندانیش کردی. کو عدالتی تو؟ کو عدالت؟ یا پدنالتای اینا فقط مردم هوشیار شه که به خدا ای روز مو بدای کنسولش در کجای های دروغای کنسولاش هم برای منافع خودشون برای خودشون کار میکنن. این مردم اگر سر تو فشار بیارن ایون نترسه خوشو بگیم گپشو گوش نکنه که به گپ یوب کرده در زندگی در دین تو خیانت میکنه. به همین خاطر دیگه دوملو ما دیگه گپی گفتنی ندارم. ایس پس که بالا برم دیگه گفتی گپای فحشا میزنم با ناراحت نکنم. به همین خاطر با ان شاء الله که علاقه میکنیم دوملو. خوش شدم که دیدم در افیر خیلی گفتی گپا هم انرژی گرفتیم دوملو. سلامت دیدن اینا همه انرژی برای ما دوملو. الله نگهدار باشه. بزرگوارت در خدمت شما ما. بله سلامت باشید دوملو. سلامت باشید. واقعا بله باید این ملت بفهمد و دوستش از دشمنش جدا کنه. استعفا رحمانوف. سلام علیکم حضرت. سلامت باشید. بله بله. درباره همون بچه‌ای که در دبی گریه کرد با چی گپ میزنه بسیار داشتین درباره همون گپ میزنم. الله لعنت نه ظالم در تاجیکستان آدما را ظلم کرده سعی نمیمونم زندگی اون مادر نفر او جای بیزنس نه چیز نه حدانالاتو در اونجا امروز نمیتونم بوده که در اونجا کوت پیش برا آمدیان گفتیان تو کارگری نالوگش باید کن بیاین این مصرف پیچه در بیای همون آدم همی کارک نه همون کلیروی میروان همون جا هم کلی آدم سرو میروان ما مرا با الله صوفیسه مصرف پیچه دیکتاترینبورگ نه در بیای همی کارک نه الله شوید تو در یک شاونش تو میکنه این این مخدا بعد درباره معلومات های چی تماشا کردم حضرت نامه ها در وحدت خون نیمی جو را ضبط کردن گرفتن چنی همون مال بچه هایی که در وحدت می برامدن گب می زدن همون داروی پیش در همون رحمان و خودش پیش رفتن پیش همه سالداد روی میکرد که وحدت های از اون جمعه نکخوان یا ما پیش نتریسته شروعی میکرد که تو جمعه مونان در اونجا چنی همون مردکان نیستن دیگه این خواهر افرای مرا در اونجا زشتت نمیکنه همه را که ناکمان کردن همون یک کمی کنده از اون داره همه اول استار کردن تا آخری همون چه همش بانگی خانه جانه بوده استار کرده تا کلونه ملکنت میگن همه میدونن اونجا را یا علومی پدنالت های که این برای کپیده کنشو قدر ترمش کن ناکتا بیزنس میکنن در وعدت میدرون یکنون خونه هم پدنالت های در گودکای به نام الله پیش یا پش میفروشه هم ناکت کرده پدنالت برای که ما جا کریشوات میکنن که این برای کردم افکان شده کن میدرون هم کوتا بوده میکنن با همین ناکت سودا ما باید چند تا سروک بکیان در تاجیکستان نارکوتیک فروش او قدر جزا نداره. در تاجیکستان تجاوزگر جزا نداره، آدمکش جزا نداره. جزا فقط آدمی با فهم اونایی که میفهمه که رحمانوف دشمن شه انا همو جزا داره. باید این ملت بفهمد که جنایت در تاجیکستان آزاد است غیر از اندیشه و فکری درست داشتن. انا این قدر گپ است. والله بخشلا حیران میشم خزستانی دوستم الله خیر از شما نگهبان کنید. سلامت باشید.
بارک الله بارک الله. بیننده عزیز گرامی، در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. 295 لایک و 531 نفر در نظرسنجی اشتراک کردند و فکر شما رحمانوف از کی بیشتر میترسد؟ از عالمان و دینداران، از افسر و گنرال ها؟ خب نظرسنجی در اشتراک کنید. نظرسنجی های شما تاثیر خودش دارد و لایکاتون گذارید. در گذاشتن لایکاتون سبب بیشتر شدن عدد بیننده ها میگردد. بله برادر عبدالرحمن فرما. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. رحمت الله و برکاته. حضرت برادر نو گپ زد درباره مسلمانای دوره ابوجهل، درباره مسلمانای دوره حضرت امام علی و حضرت ابوجهل. در دوره حضرت ابوجهل آدما مسلمان میشیدن، تمام مال و ملکشون به ضد ابوجهل دیگه میبخشیدن در مسلمانان. در دوره حضرت امام علی مسلمانایی که بچه ها را درس اسلام میتن پلا جمع میکنن میبرن با در دست امام علی میتن که بسیارتر ظلم کن. فرق اون مسلمان ها ای مسلمان ها خیلی کلونه و بیچاره کافر بودن، مسلمان میشیدن، تمام بساط زندگیشان در برای مسلمان ها میبخشیدن. آزی در دوره ما برای حضرت امام علی مردم پلا جمع میکنن، علمای دین ای مسلمان ها پلا جمع میکنن میبرن در مشرکای امام علی میتن. این خیلی فرق کلان داره. این حضرت امام علی یا نمود دعای خوندگی که میگوی جادوشون کردگی، میبینی تاقای گلدارک در سراشون موندگی، بعد سر میکنن میبینی که آخر در دم برآوردگی همه پلای جمع کردیسه برای حضرت امام علی را رویش میکنن که بسیارتر ظلم میکنن. میریم پیش هر تاجیکی که یک کانال میوه که پول کار کنه یک کمین ظلم میکنه به سر ملت خودش میکنه. برای یک آدم پاسپورت 200 یورو کردن ده یا که 100 یورو ده کردن ده، تاجیکا میرن در پشت دری سفارت اوچرت میسن که ما شغاله که تو، امید جان ما شغاله که تو، حمید جان ما کلبزه که تو مرا لبوی وریم زنگ بزن، ما بازان تلفچیک میخرم، با بچه تا پامپرز میخرم، نمیدونم بخته یگان پرزرواتیف میخرم، تو مرا شغاله که ما کم کمر یوردان که ما پاسپورت بفروشم. تاجیک یک حیات دشمن ملت خودشه. تاجیک با تاجیک جنگ میشوه میره و با سرش چچنی را میاره که بیا بریم هم تاجیک بزنیم، پاد هم تاجیک خویت کرده. یک در کجای میره و فقط تاجیک دشمنی خودشه. در اسیا بدیم در کجای کار میکردی کی می اومد به سرتا میگراسیون سلوش با بعد میفهمی که فروخته ایتا تاجیک فروخته ایتا با همون تاجیک فروختگی خودش زنگ میزنه که فلان قروب البته موتر میبروریم با همون پلانت با همون میگراسیون با میگره با بسرت میاد بعد میاد قطیت میشینه نون تا میخوره با پگاه میره جو تا میفروشه. ای همه پسکوده ترین انسان در روی زمین حوضی همین تاجیک شده. همه کوشش میکنه، ته میزنه بالا میزنه، ته میزنه بالا میزنه، خشت در جا میکنه فقط برای ملت خودش ضرر رسوندن. نه ناموس دورانی پدر نه علت نه خیلش نه دیگه. اینا را دایوس بگی دایوسو با فکرم که در پیش اینا چی میشوه. یک چند تا پگاندار میشوند ایتاری گلزار میشوند دایوس در پیش اینا. نه به ملتش رحم داره، نه به خواهر خودش رحم داره، نه به آچای خودش رحم داره، نه به اکای خودش رحم داره. لعنتی تا دین روز یاتش میخست در که جای میشید های شعر میخوند دیگه فوکش کجلا کدگی قشوش یعنی ما میخیل دستاش کجلا بجلا ده هر جو شعر میخوند امام علی را تعریف و توصیف میکرد تا قبیدن بردن خدمت. یک سال خدمت کرد خست اومد با تعریف اثر کرد که خواهی مردک باید خدمت کنه. 2 سال شید کار میکنه نمیکنه رنگ میمونی کنسوخته گیریه داره امروز که بار آقا بکنه مورا نمیمونن. انا میخیلی وقتی که خودتون ای پیش خودتون بلاگر میشین، خودتون نون خودتون صاحب میشین، خودتون با تمام مهنتون با تمام وجودتون کار میکنین صاحب یا چی میشین، فقط شکرانه ای امام علی میکردین.
پدرسگو یا تا پدر خط او قدر شکرانه نمیکنی که قطعی اوچای ما همون شب خواب رفتی من چرتی گفتم پریدم در شکمی اوچام یا تاش ای پدر خودش او قدر افتخار نمیکنه یک مشرک ملعون مردودی پسکوده که ممکن که در بین پرزیدنت های روی دنیا امام علی رنگ یک پایتوا قدر نداشته باشه تمام دنیا را پرزیدنت هاش در جو جمع کن امام علی را بر در بین میشینه ممکن از تریتور امام علی بوی گپ بخیزه امام علی هیچ کنیست در روی دنیا فقط به همین ظلم آمد 4 تا تاجیک کشت تا امروز داره تروریست در روی دنیا یکم امام علی بعد بن لادن امروز تروریستی در روی دنیا یکم تروریست بن لادن من نمیفهم که چرا کشورهای آن اروپای همش دروغن تروریست اصلی را نمیبینن در دنیا اگر در 500 سال اخیر 2 تا تروریست وجود داشته باشه یتش سیمومی نراتیموف یتش امام علی رحمان این که تو دشمنی که با این ملتت کردی با مسلمان در تاریخ این قدر دشمنی هیچ کنه کرده چنین امام علی فقط مسلمان میکشی خیلی این مسلمان ها را سر کردی پروفسور این حال حضرت نامش گرفت حکیم جان شکیروف چی عیب داشت برای کدام عیبش فقط که وطن دوست بود ملت دوست بود دلش به همه ملت نیست والله هیچ عیبی نداشت اما انسان هر کسی را که میبینن ملت ش دوست میداره وطن ش دوست میداره برای امام علی یتیموف شاروخ پیتوخ کلی سعید سبزی بدست خورشید گنرال سبزی بدست برای همیا دشمن میشوه هر تاجیکی وطن دوست برای اینا دشمن میشوه امروز خستیم اومدیم گرفتیم ای وطنمون اومدیم دشمنامون با قطیمون اومدن ای درونی خودمون در درونمون دشمن پیدا شده یک مسئله را برادر عبدالرحمن در همیجا یعنی که باید بگم در همین گپای خودت تو اینکه از یادمون نروه بعضی برادرها ما از نگاه عمومی کتاب‌های برادران مبارزی که پیروز شدند و مبارزانی که شکست خوردن و مبارزانی که ما دیدیم در همین وقت عصر زمان خودمون در عصر یعنی که از آدم تا به رسول اکرم در عصر رسول اکرم بعد از اون عصر صحابه عصر خلفای راشدین یعنی که تبع تابعین به همین شکل یعنی خائن‌های داخلی تأثیری بیشتر دارن بر اون خیانت‌هایی که در خارج بر علیهت میکنن یعنی مثال اگه این گپی است که باید بگیم ما همون مبارزه بهترین وقتی میپرسن تو 10 تیر داشته باشی یعنی که همین 10 تیرش کمک کنی میگن 9 تیرشه بزای داخل از بین میبرم یا تیرش برای دشمن در پیشانیش بسه این معنی کلان داره وقتی میگن همه را شما دشمن داره ما اوی که صادقه او را الله سبحانه و تعالی به نورش مؤمن فراست داره و با فراستش میشناسه تشخیص کنه که همین برادر عبدالرحمن ای زور آمد برای ملت دوست داشتن گپ زده است او برادر دیگریش همین خیل برادر که همیشه گپ زده است هر یک کدومش همین گوینده گپ زند وقتی گپی او در دل تاثیر کس پس بفهم که همون چیزی بود که تو میگفتیش ولی خائن شخص خیانت میکنه بزی میکنه شخصی که میفروشه شخصی که کارهای انجام میده اگر او حافظ قرآن است اگر او عالم دی امن هیچ وقت شخص حافظ قرآن واقعی باشه او هیچ وقت الله در دل اون چیزی را قرآن کتاب خداوند است و اون قرآن جای نمیگیرد در دلی که در اونجا غیر الله جا داشته باشه قاری یا حافظ واقعی قرآن هیچ وقت اون دلش مایل به ظالم با بدبخت با پلید با منحوس رحمان یعنی که چی نمیشود و اونونه که در بالای منبر میبرویند گپ میزنن بگویش که برای چی تو در خدمت حکومت رحمان در خارج من گپ داده سمو داخلش معلومه که اونا مظلومن من اونا را دیده که هیچ وقت ملای داخل بدگیره زیاد گپ نمیزنم برای مظلومن میدونمشون ولی نه ملای که در بیرون اومدگیان باز هم در اروپا در خدمت رحمان هستن اینا دیگه جای بخشش ندارن همین دیده که دادر محمد اقبال اکای محمد اقبال امکی محمد اقبال برادرش لوبوی آدمی که امروش است در خارج است ولی اون یعنی به شکل توجیه میکند یعنی رحمان یا این که به کدام شکل هیچ جای
قبول شدن گپی او را نکنی. اوچای من در تاجیکستان مال اوچاد باشه، دختر پیامبر در مکه نبود، جنگ کرد، بود ابو جهل جنگ کرد، داماد خودش اسیر قپید درست دامادش اسیر قپید اگه بود در جایش ابو جهل بود قپیدش ها چی گپ شد بعد یعنی که به خاطر آزاد کردن ویکوب طلب کرد درست همین کار رو میدونی. پس اوچای تو ای دختر پیغمبر چی فرقیت داره؟ پدری تو از خش تبار پیغمبر که در مکه ماندگی بودن خودش در مقابلشون جمع میکرد، چی برتری داره اوچای تو پدری تو عمکی تو اکای تو اکما قبیدن پل طلب کردن منش توکلش به خدا. یعنی شما چرا گفتی گپو؟ یعنی که خودتون فکر میکنی. بعضی برادرها با در او درس اگر دیاتون باشد میگه یعنی که مسلمان امونی است که مسلمان ها آزار نمیبینن از دست زبانش. بله تو مسلمانی، باید مسلمانی دیگر از دست زبانی تو آزار نبیند. این در مسئله مبارزه نمیروه. در مسئله مبارزه تو در راه قرار داری که حق مقابل باطل. پس از اینجا وقتی گپ میزنی عمل کردی انجام میدی، در داخل اون میکشه چیکار میکنه؟ او دیگه اسیر هستن، اونها کارش انجام میتید. ولی شما فکر نکنید که ما باید یک کاری نکنیم که در داخل یگان کس از دست من ضرر نبینه. این تماما در این حدیث برای افراد مبارز نیست، این برای افرادی که در جامعه های باید تو یک شکل گپ زنی که مسلمانی دیگه از زبانی تو، از دشنامی تو، از حقارتی تو، از دروغی تو، از غیبتی تو، از فروختن تو ضرر نبینن. مسلمانو دیگه از دست تو با عملکردهای خشنی که میکنی تو ضرر نبینن. انا این است منظور این است که ما باید اینجا باشم در خدمت رحمان باشم. پس در اون تاجیکستان نبودی، در اون تاجیکستان خشوتر لسیدن نمیتونستم. یگان انسانی نبود است که جانبداری از رحمان نکرده باشه و اولین ضرر از رحمان ندیده باشه. این همین حاجی زیزه که در دبی چرز یا برنامهش پیشوای ملت بود. آخر چنگرک شنوندن. بله آخر چنگرک شنوندن. اینا میتونه لوبای تا چنگرک میشنونه. پس حال و وقت داره کوشش کنه که در راه حق باشه. وقتی ما که پیروز شدیم دیگه ما قطعیتون بودیم، بدلمون قطعیتون بودیم دیگه، یا یگان معنی نداره نگه پشت ما. حاضر برای این ملت مهمه که در مبارزه باشه. بیزنسمنایی که در آسیا هسته، در خدمت شاروخ، در خدمت رمضان رحیمزاده و در خدمت مقامات بزمک خوگمک، شما این چیزا برای شما را یگان نمود خیل منفعت و فایده نداره. هر نمود خیل ظلمتون میکنه با همون قدر در خدمت اولیای رحمان قرار داره، در خدمت مقاماتش. یعنی اینا برای شما را چی منفعت دارن که شما حالا هم خسته شرم نکرده در خدمت اولیای رحمان قرار داره؟ یعنی ما فکر نمیکنم منفعت باشد. همین طبیعت انسانی یکم اراده قوی ندارن، طبیعت کلبزی دارن. او طبیعتی که مقصد در درون شغالی و کلبزی وای بفورانه فورش میبره، نه تاقی گلدارک پیش نمیگیره، نه منبری رسول الله صلی الله علیه و سلام دیگه پیش نمیگیره. او طبیعت چون هم خیلی خستن که به فکر همین 4 روز 5 روز خواندن خیالی کردن که دیگه خالد بین ولی چیدن، اومدن دو سمپل کار کردن، رفتن در دوشنبه خونه خریدن. خانه کی نه سوئد داره، در زمستان سوئد هم میکشن، در تابستان کاندیسنر نمیمونن تا بخوابونی در خونه. در تابستان گرم نمیموند که کاندیسنر بمونی، در زمستان خنک سوئد نمیته. در مصر تا عینه هم اتاج لیف نداره که با مصر بفروری ببروی. کمپیر مادرت 70 ساله نه هم اتاج یا بار میبره میفره میمره خودش. یک خونه خریدن در دوشنبه، خیالی که با خالد بین ولیدا با کی تبدیل شدن؟ با این شداد مشروک. من نمیفهمم. خستن آمدن اروپا، یکمش که همین کار هنرش نداشتن نمیکردن، نام اسلام بد نمیکردن، خونه سوخته ها نام اسلام بد نمیکردن، نام مسلمان ها را بد نمیکردن، فوکاتون سیخ نمیکردن. ما نمیتونیم اسلام یگام چی بگیم، نمیکنیم همون کارا. شما که میدونستین هم گفتین هم کلبز شدین. چه اختیاران خستین خطونه کلبز کردین؟ هر کس دیگه ایروی شما اسلام هم میشناسه، با شما میشناسه. شما خالد بین ولید نیستین، شما عمر خطاب نیستین، شما فرزند آنمو پدر هستین. تمام. تو در تاجیکستان کالو شدگی روز میشه بز میشیز نچید. اگر در مارس برانتون شما یکم اینا پلانیتا نمیخپین، میگی بیا من چرسته برام قطعا امام علی او کلبزی کنم دام امام علی. من میخوام که من چرسته قطعی امام علی جور شام.
چی با اومدین در اروپا کار کردین صاحب دو تانگا شدین در اوکاده خستین رفته خطون غلام کردین برای چی بعد نام اسلام بد میکنید در همه پاود میتین که این همی خیلی شما خی سه چهار بلاگره که پدانالت حرفی ار عیبه فرق نمیکنه ایروی شما گبزنی دیگه ایش کاره نمیمونه که همه هیچین همه شیطانین همه دروغگوین گب در جای پل میره و همه تان آب کلیتاتون علیش میکنین زد نیتون پرید نمیشه پرید نیتون زد نمیشه و هیچی نمیشه دیگه شما را فهمیده او دا همون خوبش بود که دا همون خونه تون میششتین خب دم نه در تاجیکستان من فکر نمیکنم همین انسان ها را در تاجیکستان حداقل پرابلم کرده باشن اگر پرابلمشون میکردن اینا چی کارو میکردن شاید ای 10 تاش 1 تاش پرابلم کرده باشن تا که این ملت شما یا خیلی 40 ساله شدگین یا خیلی تمام میشناسم ای 40 هم زیاد شدگی چند قوم ریتم مونده که میخیزی یک برادری ریخته دیگه ظلم میکنی و برای 2 سمپل که تو امروز کار میکنی یک تاجیکه که آمده قرض کردگی آمدگی صاحب 2 تانگه میشه و فقط دایم تاجیک در هیچ جا دیده نمیتونه همین 2 تانگه را در دست دیگریش بدن با ایش پیش شاروخ میره و اوش پیش سیمومین یتیموف میره و یادش پیش رمضان رحیم میزاده میره و حالا نحلت شما همه بسته ولو چی دیگین یا که اوچای شما قطعی اگم تکه خوب رفته گیه شما بچه های تکه چی نمیفهمم من شما را یا اوچتان یکم بزه یا که اوتتان یکم تکه شما را شما ای ملت نیستین که ابو علی سینو داود تولد شده شما ای ملت نیستین که سعد شیرازی داود تولد شده باشه شما همه با فکرم که همه بزا همش همین چریز مغلا گذاشته ها بله امام علی هیچ کسی نیست امام علی یک اخلاط پسلد سورت اخلاط چی امام علی و چی توالت هندوگویی هر دش یک چی هم هیچ کسی نیست امام علی فرد و پس فرد و میره امام علی شما در تاریخ کلبز میمونین در تاریخ که اختیار میکنین که کورکاکای فاسون پوشیدین ماشین قیمت پوشیدین هیچ که شما را نمیبینه تجدی شک تو نمیبینیم چیکو کردستین بعد نفس میکشی نفسو تو نمیبینیم چیکو میکنین خیلی کدای چی نام داره سعید فتح سعید بچهش گفته که بچه جون اکا هم پلاکوتا جمع که ببرو که ای بوغرا او قیسانگری نداشتیم پلا را جمع که ببرو ولی میگه شاروخ چی کردستن شب و روز دیگه نصیحتش کردسته که بالا که پلا تا جمع که ببرو که ای سیمومین یتیم فر رمضان راه امداده تر دیگه نمیموننی خیلی رو تا سیاه کردی یکم با فکرم که این فتح خودت کشتنی روستما یا او فتح همه کار میکنه او سازی بدست کشیدی دیگه همه کار میکنی آخی 33 سال فید حضرت مردم فریب میکنن مسلمان امام علی خیست در روی جهان تاجیک فقط 33 سالش تروریست اعلان میکنن امام علی همین گپا میگه بلاگرش همین گپا میگه عبدالله رهنما همین گپا میگه عبدالقادر طلعه کی زردوش چی نام داره یک نام گلوبوی نام داشت طلبکوف زردوش میخیزه تاجیکا اینا پدانعلتا در فکر اینا نیسته که ما چی گفتستیم در فکرشون تماما نیسته که وقت که حقلا ناموس ندارن وقتی که تو میخیزی در پیش 4 آدم بیگانه میگی که این تاجیک تروریسته فلانیش تاجیک تروریسته فلانیش تروریسته آخه او بیگانه فکر میکنه که شما همه تروریستین خیال نکه که این تاجیک تا ای تاجیکت با جدو میکنه شما فکر میکنین که یا هموطنی خودتون وقت تروریست یا خیلی پیتوخش در پیشش میشینی قدرنعلا دسترش 1 کیلو گل زدگی نمیدونی در کنوش باید یکم وای فای تروریستی زدگیان یک کلمش هم تروریسته 2 کلمش هم تروریست آخی او شوای زن هم در برات شیشتگی یا در برات میشینن 3-4 تا کلی ملتی بیگانه
یک گپ هم تروریست است، دو گپ هم تروریست است، سه گپ هم تروریست است. برزن تبوتشون اوخی اوقی که ملتی خطا تروریست میگی. الله لعنتتون کنه. این چی خیلی وطن دوریه، چی خیلی میلاد دوریه، کی ما با پیش میریم؟ با چی پیش میریم؟ با همین وطنی به سویدمون؟ سالی 92 والله قسم در سال 92 حضرت در خونه ما سوید بود، 24 ساعت سوید بود. بگذار برای ما حاضی همون سالی 92 باشه. در سال 92 من هیچ وقت نفهمیدم که ایدودی کمر یکم تاجیک مرده. در سال 92 من نفهمیدم که یک بچه را برای ریش ایقدی را سیمومین یتیمов بخپا برای بکشه. در سال 92 یکم ملیسا در راه یک تاجیک عمل نمیکرد، در تاجیکستان پول نمیگرفت. اگر من شم که میکرد یکم کارش یوردان میکرد. باز ملیسا میشه فقط باید که ای تاجیک پول بگیری. ملیسا آدم 3-4 هزار دلار میتن یا وظیفه که بزیره میخرن، بعد در قدی راه بیستن فقط مردم پستایید کنیم پول بگیریم. این چی فرهنگه؟ با فرهنگ ازبکبی و با فرهنگ مایرامی گرسوخته تا کجا را میریم؟ 4 تاجیک در اجا جمع شوان یکی میبینی که رقاصه را آوردن در پیشون او رقص که او بای میخونه یا رقص کردیستن. این فرهنگ ازبکبی فرهنگ مایرامی گرسوخته دیگه داملاش هم میبینی که کلاش هم خیلی الله کلو لو کدسته اوش در سرش ساتر کنوش کینوتیاتر در همون باین دیگه نمیدونی که کی را چوخ کدسته. ای روی اچت و سیاه گفتی همون چیزو قطعی همی کاری افتگی تو. ها شما را قطعی اینم پلانیتو باید اینم پلاتینا هم را قصه میکنی. در پیشون در طوری سرش یا توقی تاجیکستان نوشتگی همین خیلی که سبحان الله آخی میمرین با تاجیکستان نوشتن تو یک کاری خوب یاد بتین در دیگه مردم. این دیسکوتانس را تمامی مردم میدونه. دیسکوتانس را ما کودک بودیم که نوی دیسکو تماشا میکردیم، همه دیسکوتانس بود. امام علی غیر دیسکوتانس و دیگه هیچی نداره. این تعریف شما کردنش ما خیال کردیم روزی که امام علی را نام شد دیگه میفهمیم و شناختیمش، خیال کردیم تاجیکستان پیش از سال 92 تاجیک مردم نبود. بعد همین پیدایش پرزیدنت شوی امام علی تاجیک پیدایشید فکر میکنی. از اون چنان میلسن یا خیلی خیال میکنی همیشه اوچش قطعه امام علی قبیده سرخیسته تعریفش کرده است. همیشه امام علی کنلیش در خونه دیدم بسیار مرده که بوز بالای خوشرو بوده. بهتر میشه هم خیلی بگین اویه که دروغ را تعریفش میکنین. والله بسیارش دروغ تعریفش میکنن. در سال 92 تمامی چیز بود، دختری تاجیک در رو بروی کامیرا نمیشید سنبقش نشون نمیداده مرده که دیگه. همین فرهنگی که همون پاچوهی که شما تعریف میکنین کلبزو همین فرهنگ همون پاچوهی شما آورده شد. دختری تاجیک امروز رو پروی چیز میشینه قطعی و بچه گاب زده است قلب از سنبقه را نشون میده بو میپشونه. پیشروی همیه برای شما همین پیشرویه. امروز او دختر کرد فردا دختری من میکنه، پس فردا با یک خواهر یا تای دیگه من میکنه. همین را شما پیشروی میبینید. همون مردکایی که دختراتون همین روز اجازت دادن یه روز سطره پگاه میبینی کنیلیچ کردگه پدگاه دیگهش میبینی در دیسک رقص کرده. شما چی خیلی مردکین با کدام وجودتان شما دختراتون رحمتین ده هم خیلی نخو میلیارد دلار کار کنه همون دختره که یک روز میبینی سطره، یک روز میبینی کینوتیاتر، یک روز در دیسکتیک های. ای کجای افتن همی فرهنگ در همی ملت آوردن؟ ای ایسش کجای میریم ای دومون 3-4 تا بوز میایا کجای میریم یک خواهر تاجیک امروز با همه دی بلوگری شیدیان سبحان الله رو باروش بچه ازبک میگه که چی تا نشان ته قاب کرده را میبرداره سنبقه که نشان میته پروا ندارن مردم. همی فرهنگه با پیش همیه با پیش.
او رحمانوف تاجیکستان با پیش گفتنی یعنی بچه‌هاش گفته است، دخترها و داماداش گفته است که با پیش مردم را تجاوز کنه بگردی. ای مردم گفته است که اویله رحمانوف با پیش ما را تجاوز کنی. این احمقی روی. رحمانوف گفت که تاجیکستان با پیش یکم شب برای دختراش گفت، دیم شب برای بچه‌هاش گفت، سیم شب برای داماداش گفت. ای مردم منظورشه که بسی مردم با پیش تجاوز کنه، غارت کنه، بدزده، بگیره. ولی این مردم عقل ندارن. گویا گفته هستن گپ رحمانوف برای اویله رحمانوف گفته هستن که آزاده جان با پیش، رستم جان قطی، سامان جان با پیش، خسر بچه رحمانوف با پیش، دامادا با پیش گفته، یعنی که با پیش گفته هستن. بچه خیلی آدم فرمان میتیاویسی که بکشه که خودت میبروی میگوی که التماس برا بدروی بکشه. یعنی همین تاجیکستان با پیش گفتن رحمانوف همین معنی را داره، دیگه اگر معنی دیگر را نداره. ولی با کدام عقل شما نمیفهمی، ما نمیدونم. رحمانوف دختر و داماد یعنی که بچه‌هاش گفته است که خسر بچه‌هاش قطعی که تاجیکستان با پیش، یعنی من تاجیکستان، من دولت، من ملت، من حکومت، شما با پیش، یعنی مردم از بدزده، غارت کنه، تجاوز کنه، زندانی کنه، تو خودت بخیزی بگو که التماس اویله رحمان رو با پیش به اوتای من بزنی، خواهر من تجاوز کنه، زنی من بگیره، همه پول مولا بگیره، تاجیکستان رو بدزده، غارت کنه. همون اگر نگاه کنی حضرت لگیچ نیده، فقط هم با پیش گفتن تاجیکستان و همون فقط اویلای خچ در نظر داره. 100%. اویلای خچ در نظر داره. برای یک آدم یک وظیفه دادن اجازتش میده که چند تاجیک میکشه بکشه، نه که همین نبیره ما در فلان جا 6 ساله یا که 6 ماه 7 ماه همون خوب کلان شوه، پگه با شما رو بسرتون ظلم کرده بتونه. هیچ وقت نمیبینی که یک آدم کش این یک بچه ها که را کشتن بگناه، تمامی تاجیکستان میدونه بگناه، حدی اقل یک جلسه نکردن که همین چی به همین خیلی شید ها خودتون کشتین. بله برای مردم یک جلسه کنیم بشینین که چی به همین خیلی شید، پروا ندارن، زدگی ان ملت در خدمت سرباز کشته میشوه. یگان بار نمیبینی که برای کشتن سرباز یگان گپ شود یا جمع آمد شود. همین چی جمع آمد میشه گپ درباره امام علی میره، گپ درباره امام علی اوچه همین سیمومین یتیموف امام علی فهم کرده گیه اخی سیمومین یتیموف تولد چیده. این چی بلا امام علی های؟ فقط تمام گپ خبر اخبار تاجیکستان برای امام علی های تر میشوه. بجای بسم الله الرحمن الرحیم اساسگذاری صلح و وحدت پیشوای چومچی خیلی پدانالت نامش 12 مینوته 1 گیگابایت هست. تا نام ایره میگیره که اون مرده که اخبار تماشا کنه، خب من جای درکاری اخبار ما گفتم تماشا میکنم خواهد میگیره تا نام این تمام میشوه. ای سرش مانا نامش اخی بر پدرش نعلت. یک شیطان های. هر وقتی که نام امام علی را فهمیدین اعوذ بالله من الشیطان الرجیم باید بگیم که تستر دفع شود نامش گم شود. ای پیشمون سرباز کشته میشوه، هیچ گپی نمیشوه در تاجیکستان. هیچ بار نه MVD نه امنیت نه او چی نام داره او نظامی ها یک بار نمیشن که همین سرباز برای چی مرد یا که برای شما کشتن یک تاجیک حربی تماما تفتیش نمیکنه. تماما نه تفتیش میشوه، نه یک برنده پیشون میره، نه یک درنده میپرسشون، نه یک سراینده میپرسشون. آخه چی به همین باش هر روز یک سرباز میمره در تاجیکستان. پس برین صغیرای خودتون خدمت کنن، شاید که بچه های شما خدمت کنن همون خدمت یک چیزی خوب شوه. برینشون یکم جی پی بخریشون دام که ها بگردن و خدمت کرده. اگه صغیرای شما هم مخنث و پخنث و تخنث انا اونا رنگی زنه کن بچه های شما رو چی خدمت بری چی شوشون بودی هردش یکای گوره قپل میتی پیش شیخ های دوبای رویشون میکنی. یا که بچه های شما مردک نیسته، بچه سیمومین یتیموف مردک نیسته، سوزی بد است. بچه رمضان رحیم زاده سوزی بد است خدمت نمیکنه. یا که دودر شاروخ سبزی بد است رنگ شاروخ که خدمت نمیکنه. سامان چی به خدمت نمیکنه، فریدون چی به خدمت نمیکنه. فریدون آدم میکشه، همین خیلی در تاجیکستان یگام آدم نمرده. همین خیلی یک موش دقیقه دیره یا ماشین جخید گرفتن ادمش بردن پرت افتانش. جنایت های اینا را مردم هیچ چیش نمیبینن. فقط همی زبان های امتری یعنی می زبان در دهنی کونی امام علی یعنی در دهنی پاش فقط امام علی تعریف میکنن.
آخی مرا پدر خودم کلان کرد. امام علی من خودم بعدی پدرم گذاشتم من خودم کلان شدم. تا حاضر امام علی یا سنتا نداشته. همین یا برق کی دما با قیمت طلا فروخته است چه همون هم نمیتمون. ایمو را بهتر افغانا و ازبکا و قرغیزا را میدونه دا اونا 24 ساعت سوید میته دا تاجیک نمیته. یا خیلی زن شفالون میکنین بلوگرو ای هم بلوگرو وای فای یا ساعت میمره زن شفالون میکنی با همین سوید تو آمد در او میشینی در پیش چی منافق با تعریف اثر میکنی. حتی در درون MVD همین شاروخ سعید من باور دارم که 1000 بار زنی امام علی را فلان میکنه هر وقت سویتوشا میکشه. چی جای با پیشه بازار ای تاجیک نیست. تاجیک امروز تاجیک در دولتش هیچی نداره. تاجیک گمرک نداره. گمرک اویلویه. تاجیک یگام زوادی دولتی نداره. همش اویلویه. چند زوادی دولتی دیگر در خطایی فروختن. تاجیکا در دست خطایی در دوری تاجیکستان در دست خطایی کار میکنه. درست. تاجیک فرودگاه نداره. تاجیک سمالیات نداره. فرودگاه ای اویله ای شما نیست ای میلت. کمپانی هواپیمایی سومون ایر ای رحمانوفای ای میلاد نیست. همین فرودگاه شما باور دارم که ای میلاد فرودگاه ای نیست. میلاد نیست. فرودگاه ای زینالله شریف زاده ای اویله رحمانوفای. یگان چیز ای میلاد نیست. برای تاجیک فقط پرخدنای دوار شده گه. هم تا میدروی میبروی. پل میتی میدروی تمام پل میتی میبروی تمام. شما ملت تاجیک هیچی نداره. شما نگین که او تاجیکستان خوب شده. تاجیکستان خوب شده که با این کارگرای مهاجرا خوب شده. امام علی یک سنت مصرف کردگی نیست در تاجیکستان. درسته. چی خوبیش شما میبینید. سلامت باشی برادر عبدالرحمن. الله سلام علیکم. الله برکت. ملت گفتید بارک الله برادر. خب آزادی سیاستمدار وطن 665 بعد درواز. بله آزادی سیاستمدار. بله آزادی سیاست. بله السلام علیکم و علیکم السلام. علیکم السلام و رحمت. اوز صدا هست؟ بله صدا هست. صدا هست. بله برادر بفرمایید صدا هست. خب درواز بعد وطن 665 درواز بفرمایید. میکروفون تگران که درواز گبزه. درواز میکروفون تگران که گبزه. درواز صدای من هست؟ خب صدای من نیست. وطن 665 بله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام و رحمت الله. امیدوارم خوب هستید اینجاستی استاد. سلامت باشه. خدا لعنت کنه رحمانوفا. حتی همی هر بلوگرای گنرالای ردوای پلیسش کمی که نباشه مردم عادیای کمی که نباشه دیده و دونسته همی رحمانوف ده خدمت میکنه الا خارش کنه در همی دنیا. در این همی دنیا پروردگار خارش کنه ببینه بعد چش میساش و عاقبت هم خار ذلیل کنه. آمین. استاد برنامه را خیلی برنامه خوب موندی که برای امیت چرا نمیشوه او امیت بشوه اونم دوست گوز بوز چه خیلی که خچون میگن که همو پلیسا میگن که این همی دوست گوز پوست پرشیده او را به هوی میته پلاشون در زن میگیره هویشون میته میروه 307 هیچ وقت تا وقتی که اویله کثیف در سر قدرت تا وقتی که قیل آزاده امام علی قیل اسب ترشیدگی در سر قدرت تا وقتی که اولاد هسته هرگز 307 روی نمیشه و این نیت هم نکنه. لو بوی کسش که باشه در همون قدرت بعض رو به لایک مونده چیزی مونده این نیت نکنه در شب خوابش ببینه تمامی طرفداراش هم بفهمه. ما دیدیم اخون همی 2 هفته مونده بود با برومدنش او برادر بدخشانی را زرش دادن کشتنش. 1 هفته مونده بود نام اخیران شب مرده شب رو وردن کو 2 هفته مونده بود استودیو داری رادیو زودی ایشون شدن کو
بله. کشتنش 2 هفته مونده بودم اون انسانا. چه افک نبو ما چی انتظار باشیم ای تری حالت؟ بله. نه ایرا باید همو فکر یا فکر خوب کنه، باید همو اولادای هموا کی با رحمانوف یکم رفت آمد زوره و مالا و پولتی فایده نداره. باید فکرش ایست کنه طرف اصلاح. مثلا همین برادر عبدالرحمن گفت که توجیک بدبینی میکنه. خیلی ما را رحمانوف ای بالا همین کارا کرد 34 سالی ساله در مفکوره همین ملت همین کارا آموخته که داخل خودش توجیک شو میبینه در توجیک نفرت داره، خودش اولادش مقاماتش. البته که همین در مفکوره همین ملت شنوندن. پیشتر در همین روسیه یا توجیک یک کس میزد همش میخیدن ایشیش محافظت میکردن، یا توجیک چی میکرد ما میخیست پشتیبانی و ایسوسو میکرد. اومد اینجا هم امورا چین برد کش نبود کد رفت. نمده وزیر لعنت کردش چی اس یتیم فی مخوفش باشه، چی چینگیزاده رمضان رحیموف. ای یگم کار خوب نیست ای پدر سگو که توجیک خوب میشود تا وقتی که اولاد کثیف قطعی مقاماتی دست غارتگرش در قدرت باشه. توجیک اگر کمش که خفه شوه نشوه استاد به خفگی رنگی پریزلاتیف استفاده میبره، گنرال شو مقامات شو لبویشه فرش دوده رفته ایسا میکشش یعنی مش میکنه میروه رنگی پریزلاتیف چی در درون چی در بیرون لبویشه. همین با عقلشونه میگیرن مقامات را میگیرن عقلشونه همین گور بسوزه دیگ بجوشه همین دپتر از ده رفته ایسا هم بوشن یا بربر همین کاملا تو پایتخت اومدگی به برقی و به آبی و پس زدن قیمتی مناپولیا همین پسترین آدمی که مفکوره پس ای سیاست داره همین را میفهمه استاد. دوملو همین را در توجیکستان پسترین آدمی که مفکورش پس ای سیاست میفهمه که همونجا ظلم بی‌عدالتیه. اکا همون نمیدونن، نه مقامداران نمیدونن، همه را میدونن، همه را 100% میفهمن، همه را میفهمن، همه را 100% میفهمن. چیکار کنیم؟ یکی گفتی گپا مرد نیستن، مرد شدن در کار برای مردم تا آزاد کردن. ای خودت میگذری تا اینکه خداوند ان الله اشتری من المؤمنین، الله سبحانه و تعالی از مؤمنان انفس و مال و جانشون خرید. وقتی که تو میخوای که با خداوند تجارت داشته باشی پس تو باید بگی من به خاطر الله جان ما فدا میکنم تا اینکه ملتم آزاد باشه. تا وقتی که هست این ملت در حق تو دعا میکنه که همین آدم بود که ما را نجات داد، همین آدم بود که ما را و همین ملت ما را نجات داد. اون میتونه هر کس باشه. و همون خاطر هیچ وقت شما در این مسئله فکر نکنی که ما بستیم یگان گپ میشوی. طریق گپ نیست، باید از خود گذر باشی. امکان داره که تو یگان گپ نشی تو پرزیدنت شی. برای چی میترسی؟ ترسیدن در کار نیست در مقابل رحمانوف. مرد شدن در کار، مرد. بله من همون را در نظر دارم آخه که مثال پسترین آدمی که مفکوره سیاستش کمه، نخونده و نفهمیده و یک عربکش میفهمه که همگه ظلمی و بیعدالتی و رشوه‌خوری و پورگیری و ببرقی و بکوری و قیمتی و مناپولیا و زمین فروشی و در چی زمینه در بگونه ها فروختن نلیو نپرو چی در ایسه در درون هم کمیته زمین ارکیتکتور و رئیس جماعت رئیسای نوعیش فروخته سای پول آورده همون فرد دستن همین هم میدونن. یا آدمی اودیش چه همه قمدوران هم میدونن پس چرا ایجا نمیشون؟ برای ایجا دو حالته گور بسوزه دک بجوشه رسیده سای شکیسش پرشیده سای حالت دیگه با توجیک نفرت داره، با توجیک نفرت دارم، با ملت خودش نفرت دارم. پلیوت میگه
کم ترک اگر انصاف داشته باشه ایمانش او سموناخی دوملا باز ایمانش یا بربرش سیسته همین روی انصافی توجیکی بشری داشته باشه نخواه بگو تا همین درجه را مردم همین یک گپی زور گفتی دیره قطعی یا برادر صحبت داشتیم یا برادری با عقیده یا برادری گفت که حضرت حوزی دیگه دیندار نگه ما همین ملاهایی که حوزی در آلمان دیده سیمشون دیگه اسلام هم شرمنده کرده گیان همین مرد بگه مرد باش تمام دیگه نگو که یعنی که تو قاری باش تو ملا باش شرمنده کرده گیان نام اینو در تاریخ این ملت میمونه که در پیش کنسول در پیش سفیر در پیش بزغاله دستکا پیشی بر ما مردم درس نمیتیم دیگه خلاص شما رو میگوی روتون سیا شما وری ملا و قاری هم مرد بدن در کاره منافق نباش مرد باش تمام انا می خگاب حوزی دیگه ملا باش مسلمان باش این گپا را کو برای یه آدمی که واقعا او از دینش آگاهی داره گفته میشوه ولی وقتی که تو مرد نیستی دیگه خطیت گپ زدن نگون خیلی فایده نداره بله برادر وطن درسته 100% آمد باشید استاد نگاه که ده اخیرا سخن کنم ببرم همین هدف گپم چیه اخی مقصد همین مرد شدن اما اگر امون تا مثال تا او درجه که کمیل که نباشه من روی شد میگم که نه اونقدر در دین سختم دوملا میگم ده مثال همون چند قیک میدونمش کرونا کم از زیاد تای همین نه جای فهمیدگیش نه هم فهمیده حرکت میکنم که به قپم ای دست نروه بله اما هم قیک میدونم الحمدلله نه که خدا را شکر انصاف و وجدان تا اون درجه را چشم نمیوردوره که او گریه های مادر را ببینم که همین در یک ماه دوملا 30 روزای تقریبا بگیم نه در یک ماه 30 روزای نه 31 همین 30 روزی نبگیم همون مادر بیچاره فقط میخزه چی میخوره سحر قطی چای نون قنچای در او یک تخم نباشه در او یک مسکن نباشه در او یک قیمق نباشه همین را کی میتونه گفته که همین گپ میتونه بمسته قیمق آزاده بخوره ششلیک آزاده بخوره هم چیز خوب آزاده قطعی عزیزمای گازت خونه که قطعی تخمینه کلیاپاترا و قطعی فرزانه کوزاپشت قطعی فیروزه دختری یعنی که زنی زایر اوچه اسماعیلی دست بخیر قطعی پروینه و قطعی یعنی که رخشانه بخورن همین اولاد چینگیزی کسیف مخوف بخور اینم اپتون بگوش این همین اولاد چینگیزی کسیف مخوف بخور همین باید بخورن برای ما چی گفتنیم دوملا که همین مرد شوی را رنگ همین دلیل امام علی و دیگر برادران میتونن همین آدم عادی مرد شوه هنده بر اصلاح چیخ شوند دوملا میتونن یک همین دوملا در یک تماسا یک صد و رها دوره بهترین کارو دوره میتونی یک مردم عادی یعنی من ابسلیوت نه دوملا خودت میدونی که چور نربا چیم چور نربا چیم همین خدا میگم دعا میکنم که همین مخالفا مثال پرقوت صاحب قدم شوند و در بر همین مخالفا هستم چرا دیگه مردم عادی نمیتونن چیختونن کم میدونین چیختون هم گنرالی که در درون هسته یا سربازی که قطیمون همکاری میکنه هم کم میدونن ما هیچ وقت ما دوملا هم کم نمیدونم برای که او کاری خچه میکنه او هم مردک های گنرال های سرباز های چیزی هسته ما چول نربا چی هم باشم کاری خما میکنم من مردکم خما مردک هم ملت میدونم چخه که ختم دوملا میگوی مردی ملتی من هم در باری توری مرد میسیم در باری هم مردو باید مرد چخت بوشه هر کسی که مردی را کدام میتونه این همین روز شای همین کمی که بگه که مرد مثل داره امام علی و عزت امون زید سعید و دیگه هزارتاها داریم مرحمت این همین روز مردی تونه ایشان بتین لبوی خشما مرد شده میتونین
ягон хе мушкил нест ки мард нашин шумо. ҳар касе ки ин кора ки намекуна ба гап хай намешид у хеле гапо намегзарам хе нест домло. ҳама вақт Сад фоиз мешава када. ҳеҷ нест ки нашава. ҳамаи корро метонем карда. Ягон коре нест ки кардаш натонем. ҳамаи корро карда метонем. саломат бошед бародари азиз. фақат хостан дар кор. бале. фақат сидқан хостан дар кор ки дар бари домло ҳамин рӯз чих бестива тезтар ҳамун модаре ки як умр нун мехӯрава чой мехӯрава саҳар қати кӯдакакош ба ҳам қанда ила меёва мехӯра ки ҳамун ҳам нони соз бихӯра да як барқ зиндагӣ кина там савоби ҳамунро бигирӣ холисайло бихез ҳамин корро бикӯ. занг занем домлоро бигем чӣ хизмат кунем наметунем ҳамин корро када. То кая нигоҳ мекунем ба ҳамеди кӣ мешин. ай чӣ интизорем ки ина мешавад чӣ намешавад. ото ҳар як кас худша савол куна домло ҳар як кас худша савол куна ки ман чӣ кардам ки чӣ бишава. нем нодурустай домло. не чӣ кардам ки чӣ бишава. фикр мекунад ки ман даҳани занам ноланонам мондам ягон гап мешавад. ту боре зани кӯдаки хита кардестай вале ӯ зани кӯдакит идорат меброянд мераванд. ӯ дар ихтиёри Раҳмонованд. як кор ки амнуро нигаҳ карда бутонӣ. саломат бошӣ ватан 600. аллома саломат бошӣ. зинда саломат бошед устод. худо нигаҳбони худо қувват бита тезтар чапаш кунем. амин ё раббил аламин. аллоҳу акбар. саломат бошед. бародаро дар гузоштани лайкотон кӯтоҳӣ накунед. воқеан ҳам 300 яъне ки як лайкотонро гузор. ай чӣ метарсе намедонам 1600 нафар 1700 нафар тамошо доред. در فیسبوک همین تا 2000 آدم لایکاتون رو بگذارید. سبب هر لایک شما سبب بیشتر شدن عدد بیننده و عدد آگاه شدن مردم می شود. فعلا همگی 21 نفر فعال در کامنتاری نویسی ان. کامنت های مهمی که برای یعنی که مبارزه مهم هستند نویسید. کامنت های شما یعنی محفوظ می شوند، محفوظ می مانند. همه چیزی که می نویسید. 635 نفر در یعنی که نظرسنجی اشتراک کردن. در نظرسنجی اشتراک کنید. 91% مردم ای عالمان دینداران از افسران و گنرال ها 9%. یعنی که رحمانو گویا ای گنرال ای افسران میترسن. ما میخواهیم که 91% ای افسر گنرال بترسه رحمانو. این برای ما برعکس خوب است. گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. بیننده گرامی لایکاتون گذارید. اینا 310 نفر لایکاتون گذارید. چی میترسه؟ همین خطر سیده چی شده؟ همین خطر خکفتون چی شد؟ فعال باشید در نوشتن کامنتاریا. خب بله آزادی سیاست. یک بار برادر درآمدی میکروفون تا گیران که گپ زد. آزاد هست گپ زد. گپ زد. سلام علیکم اکرم آمدی. بو خسته نباشین. سلامت باشه. بله. صدا هست دارم برام. صدا هست برادر گپ زد. صدا 100% گپ تا بگو گوش کیسم. نه. اون میگه صدا هست به میبروه. های 7+70. بله. سلام علیکم و رحمت الله. بله. ایچیگا پایتری میبروی همه. شعیب. سلام علیکم استاد گرامی. امیدوارم خوب هستید. سلامت باشه برادر. بله. با فکر من سویاز نیست در هم روسیه باشن اگر اوجا همو ای توجیکستان بهتر کردگیان سویاز شه برای اون که پوتلر تلخکاف شدگی امروز بگه روسیه تیت میشه و انشالله ما هم آزاد میشیم. همو ای ظلمی همو دو دیکتاتور دکتر امو پوتلر امام علی لعنتی عروسی پوتلر انشالله نزدیک ای سرنگونی دو لعنتی باید گفته ماهی فوریه ینوار فوریه دا همو وقتا دا انشالله خیلی فیزدیسی روسیه میبره جزیر میشه ورس. بله در موضوع برنامه گپ زد برادر. تمام درسته. در موضوع برنامه چی گفتنیم امام علی لعنتی هیچ وقت او عسکروی که او امنیتیوی که گنرالوی که دابایش زده و او نمیترسه و او پایتا که پایتوها کرگیه همو ریش دورو میترسه همو ملو همو اون علموی همو کسانی که عقل دوران میدونن حقیقت هم میدونن همو آدم ها میترسن خیلی پتخیل نوی میدونه که و
тарафдори худшона ҳам мулло метарса, муллоя мекуша. дар дини ислом кор дора и лаънати тамом. И раҳмон чақир алоина хору расо кина иншоалло шикаст мехӯра. ин аз худо ғофил монда, модар ба хато рафта, бачаи шариф қизели лаънатӣ. и паданата ахир ёфтем ай кадом насл буданша, манғити лаънатӣ. на да манғитиш раҳм кард. ҳама мардуми Тоҷикистон чӣ кадом миллате аст, донем ки душмани асосии шумо инами лаънати Эмомалӣ ай. ҳамин ки яктарафа шуд, иншоалло ҳамамон озод мешавем, дигар ҳама хуб мешава. барои вай ҳамватанони азиз, дар шумо чӣ гуфтаниём? ҳамавақт сарҷамъ шавем, бузию бузғолагия бас кинем. касоне ки дар Германия и дар дигар давлатҳое ки зулм мекунед, охи ман намедонам ҳамун инсоное ки дар як давлати амн истодагиам боз ҳам мераванд сафоратҳои дигар ҷоҳода мераванд, ҳар як бузои амният коркунои давлатида мераванд, падхалӣ мекунанд. ин қадар да тавон мирғ чедиян она шавобара, ин қадар талхакаф. ай худи Тоҷикистон Эмомалӣ истода мардума дар дигар давлатҳо руловат кардан мехоҳад. намоз нахонӣ бояд ки дини ислом наомӯзӣ. охи ваё ин ҳаққа надоранд, ин ҳуқуқа. ҳамун давлатҳое ки дар дигар давлатҳое ки ҳамун истодагиен мардуми Тоҷикистон да тавои қадар чумо нашавен. охи як калатона кор фармен, шумо чӣ кор карисем? ин қадар одам мирғ намешава. охи ин қадар талхкаф нашавем. иди ти чорт меги, пидр меги. он шавобара агар ҳамун ҳуҷҷати ҳамун давлата дошта бошӣ, дар ҳамун як шапалоқи дига мехӯрони овдор, ҳамун сафорат будагиҳо ҳамашон гирезанаи шумо. ин қадар да таво чумо када Эмомалӣ. Эмомалӣ лаънати тонис. медонӣ чӣ устоз, ин Эмомалӣ, ин мардуми Тоҷикистон ин қадар то ҳамин давру замона хор шудагӣ набуд. Эмомалӣ лаънатӣ тавонист ки мардума хору расво кина дар тамоми ҷаҳон, дар тамоми мардуми Тоҷикистон нишон дод ки ман зор ҳастам, шумо карда тонистум мардуми тоҷика. ҳай аллоҳ ина расво кина ки иншоалло шикаст мехӯра. иншоалло. як 4 мисра шеър хунем. бале бале. черта бхон барои барномамон қадроз неста. иншоалло ки бхон. черта бхон. ватанам имрӯз бечора шуда, ҳамватанам дар ватанам бегона шуда. аҷнабӣ имрӯз подшоҳӣ кунад, ватанамро фурӯхтаву хушҳолӣ кунад. тоҷикам бо ҳам дилозорӣ кунад. дилам гирён мешавад, ашкам резон мешавад. хаёлам дар ёди ватан, вуҷудам ларзон мешавад. туи подшоҳи золим, Эмомалии лаъин, заминфурӯши бедин. мардумро зулм кардам бас, Эмомалии нокас. подшоҳи чоплусони, заҳоки охирзамони. ту душмани дини исломи, сатргири модарони. ту инро хуб медонӣ. ҳай иншоалло шикаст мехӯра. ин сагдилон ба курси худ меболанд, бо хашму ғурури худ хушҳоланд. рӯзе бишавад ба хок яксон шаванд, дар хашми мардуми мазлум гирифтор шаванд. амниятиҳо мард шавед, ҳаматон сарҷамъ шавед. Эмомалӣ маккораро, дастонашро банд занед. баред сӯи зиндон, бигӯед давои ту он. дар 33 сари сол, ту мардумро карди сарсон. як зарра ба худ ор кунед, номусатонро бедор кунед. миллати мазлумамро аз ин аҳриман озод кунед. як зарра ба худ ор кунед, номусатонро бедор кунед. модарони мазлумамро аз ин аҳриман озод кунед. тамом устоз, аллоҳ ҳифзат кина. иншоалло бо ҳам суҳбат мешавем. саломат бошед. хуб, дар мавриди Колияи тоҷик, бародарои гиромӣ, 1 сол пеш Колияи тоҷик мурдагӣ буд. шумо ира нафаҳмиде. 6 моҳ пеш яъдтон бошад дар тобистон буд, биромада буд. ман дар зимистони соли гузаштагӣ гуфтагӣ будам кишта шуданша.
گفته بودیم تون با نو گفتی گپو یه آدم چند بار میبره معلومه که میبرن میکشند تموم دیگه اگون گپ نیست. بعد یک کس نوشته است امام عزیزموی خیمخرک عزیزمو خطی آزاده گفتی گپو سیمش و قدر معین است در درون شیر رو بازی میکنن مردمی که شیر خوردن ندارن یا در درون شیر رو بازی میکنن دوانه پر شیر سبحان الله. و همون خاطر میگم که واقعا هم این ملت در بدبختترین وضعیت حالت قرار دارن. هر معلوماتی که اینو میرسد واقعا دهشته. 7 + 70 بله 7 + 70 برادر محمد اقبال السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پروردگار نگهبانت باشه برادر محمد اقبال. اینجا سیریاز هم گیم نیست تک برادر من گپ میزنم مگه برادر محمد اقبال میگوی که ولی چوکی امیسیا نمیشوه. امیسیا قسم به الله تونه ای بزغوله هست کو تونه ای بزغوله هست بخدا قسم امیسیا نمیشه. در جای امیسیا با ای بیرون نقابه میبره رس مینا برای بزغوله. ای بزغوله اگر در اصلاح خوش میشیدن کو اصلاح میشیدن کو والله قسم رحمانوف یک روز نمیپویست. رحمانوف یک روز نمیپویست. اوزی در جای رستمش اگر ای دیگه قوم میشید کل بر وقت بوده بود درستش کرد بود. رستم دوم راست منه به او به سوید 4 بلوگر به عقلش با میبره گیس نشون میتیه که این مردم نگاه کنین رستم وینواد نیست. ای رحمان تا با و حروم خرانو بلوگرو تا اون برادر محمد اقبالی رحمان و فسکو همه درد میکشیم. تا اگر ما یک مش نشیم که همه درد میکشیم. بعدی رحمان و رفتن اگر همو گیسا خوک شوان کو اولش پروردگار مردمی توجیک به سوید نمیمونه. ولی برادر عبدالرحمن برمد گپ زدی سمیه را خوبی کنی با ترماد مینا کنشن ترماد مینا اینه دیمنه برازیلیایی کو در خدمو در اصلاح میبره گپ میزنه کو اسدلو اینا بود 15 روز ترماش کرد. والله قسم مردم اگر نخیزیم کو نخیزیم نسویت هم بینیم نه ایچی. رحمانوف اگر تو مردک باشی ستاتیای امی 307 کو یا 500 کن یا که 700 اگر تو مردک باشی چوه یک بار نمی بروی پریموی فیر کنی خطی مردم گپ زنی همه پریزیدنت ها را بی میبرن خطی ملتش گپ بزنه چوه یک بار نمی بروی پریموی فیر کنی دردی مردم ها فهمی تو. شما فقط قسم به الله جبک خطوه شکمار دم کنه کفونه دم کن. شما ان موقع عقل داره دیگه ای عقل نداره دیگه شما باز من در روستا من جل سبی نویسم جل سیمون بکیره میره به اوزاده را میره و به رحمانوفا و دیمنان بچه خشته میخواد ترما میرن با نابرات با ترا میبرن در درون ریشوتکا میدرن میگه اینا امیسیای تو بدرو 10 سال بیس بعد امیسیات منیم ای بر پدر نعلت رحمانوف او پوستی تو ای خوب بدای چون برادر محمد اقبال خداوند نگهدارت باشه. برادر محمد اقبال یک گپی گم فراموش نکنم. امروز خطیه برادر گپ زدم ای قشلاق یک کم بغل بردست اپرسک است او ورچ شناس به پلکاسش سنی برادر گفته است که اگر نمی چند پلیمه همجا کار منیم کو همش به همی سیمیه را میروه. همی سیمیه گفته است اگر نباشه کو نباشه ایسنی یوروپا لیچه نمیوان و خدا خواستم میگه با یک کم بغل این وطن دوست دارم میگه کو به پل خو میروه نه که تا اون ای سیمیه هست کو سیمیه هست با یک کم بغل در عذاب های امروز خطیش گفت دم گفت که این دختران نمی تا گفت درسته
ماشاءالله. پروردگار رحمانوف یک بار سپاساتت کن تا کشده بردن در زدن دختان. این دفعه پروردگار دعا میکنم که مردم همین تاکو تلکا بران در درون کیرپیش بدران انا بگه که تانی خدمتات انجا که راحت کن انا که خدمت مردم بین. درست. پروردگار او روز نصیب میکنه پروردگار که انت تلکا بریم در درون کیرپیش بدوزیم. اللهم آمین. سلامت باشی شیر نر. بارک الله. الله حفظت کنه. بارک الله. خوب، بله بیننده عزیز و گرامی، برادرانی که در رقم تلفنی اصلاح میدونید، اگر رقم تلفنی اصلاح زنگ زنید، رقم تلفنی اصلاح معین است، در همه جا موندگی است، یعنی که کدومی که هر چیزی که نوشتنیت گفتنیت مرحمت به اصلاح نویسید، به اصلاح زنگ زنید، اون چیزی که باید گفته شود بگید. خوب، بهترین. بعضی برادرها داخل میگن که هر وقتی که میخندی در اینجا بچه‌هاش دیگن بسیار نصرانیاشو میگریزه. خوب دیگر، یعنی که خنده ما مقامات خشمگین میکرده است. بله این رحمان رو فقط میخواد که این ملت باید گریه کنه. بله انشاءالله فلیضحکوا قلیلا ولیبکوا کثیرا. کم میخنده و شما بسیار گریه میکنه، ولی ما دیگر اینقدر ظلم بالای ما کرده که دیگر هیچ چیز بالای ما نمیتوبه. چرا؟ چون که ما راهمون معین، مسیرمون معین، هدفمون معین، دشمن معین، همش معینه دیگه. لا راد لقضاء الله. انشاءالله امیدواریم که خدا خواهد اون چیزی که این ملت نیت دارد و اون چیزی که این ملت میخواهد به اون مراد و مقصود میرسیم. ولی انشاءالله اونقدر گریه کردیم که دیگر از گریه زیاد باور کنید آب چشممون نمانده است. ولی خنده ما خنده است که یعنی اگر دشمن کش باشد که بهترین. همیشه دیگر تبسم میکنیم تا اینکه خنده ما با قهر و با غضب رحمان فنتونستیم یگان کار کرده، اگر پس با خنده و با تبسم انشاءالله که تبسم ما در حالتی که یعنی که وضعیتش بزیب است، وقتی ما میخندیم حالت اون بسیار به حالت بد دچار میشود. پس یعنی که این معنی دار است، این معنی دارد و معنی قوی دارد. انشاءالله که طبق حدیث صحیح رسول اکرم تبسم برادر در روی برادر صدقه است و انشاءالله که ما باید همیشه تبسم کنیم، همیشه خوشگفتار رو در مقابل ملت و مردممون، ولی در مقابل یعنی که رحمانوف یعنی که باید چی باشیم؟ با مانند بنیان مرصوص، با مانند یک مشت یک قوه، یعنی که غیر رحیم باشیم و از اون طلب کننده باشیم، ولی در مقابل مسلمان ها رؤوف و رحیم باشیم. در مقابل هر یک شهروند هموطن خودمون باید با یعنی که چهره بالیده صحبت کنیم. این خصوصیات یک مرد مؤمن است، یک زن مسلمان است. انشاءالله همیشه ما چنین کارمون انجام میتیم و ادامه میتیم. پس یعنی که تبسم های ما در دل رحمانوف نیش زدن باشد، انشاءالله بیشتر دیگر میخندیم تا اینکه وقتی که مثلا یه آدم میبینی دره وضعیت تو بیزیب است، یگان حالتت بیزیب است، وقتی میبینی میخنده تو فکر میکنی که او چیزی فهمیده است که وقتی والا وضعیت من ده خندیده است. و هم خاطر رحمانوف هم میدونه که ما چی را میدونیم، میدونه که ما کدام وضعیتاش اهمیت داده ایستیم، واقعا میدونیم، تر اینه که ندونیم. همه وضعیت‌ها و حالتایی که برای ما لازم است ما فهمیده ایستیم. الحمدلله برادرایی که در داخل هستن کارهای خوب را انجام داده ایستند تا اینکه بیشتر و بیشتر و بیشتر از وضعیت و حالت داخل آگاه تر شیم و این یعنی که یک چیزی مسلم است. همیشه ما تبسم میکنیم تا اینکه رحمانوف با تبسم هامون از مدار بیرونش کنیم و از مدار بیرون کردن رحمانوف حتما خطاهای زیادی را انشاءالله که انجام میتید. پس ما در این کارهامون انشاءالله که مصمم هستیم. خب بیننده عزیز گرامی، در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. 330 لایک بود با
کدامش نیمکالا نومردی کردن لایکاش ای چی میترسه لایکاتون میگیره بچه. این هدفی گذاشتن همین کمکی شما به اصلاح همی است. همین کمکی که میکنید یا خیلی در فکر یگان یاردن در مبارزه هم نیستی. اخلا هم مبارزه ایتو گذاشتن لایک ده مرد شه، مرد باش، مرد بیزی، مرد بیمیر. نه اینکه بمانندی غلام و بمانندی یعنی که یک برده زندگی کنی، بمانندی غلام و اسیر باید که تو حیات داشته باشی. دیگه غلامی تو بسای همین قضیه زندگی کردی. اگر تو بترسی که رحمان افتاد اگان کار میکنه، باور که دیگه مرگ ما و تو بهتر است از اینکه یعنی بازم بترسیم، بازم اگر رحمان فی کثیف و پلید ما در به خطا رفته، تو مرد باشی و بترسی. تو باید نمیتد مردانه زندگی کنی، مردانه باید از دنیا بگذری. یعنی این تینت هر یک مردی مبارز و مرد شجاعه. هر چی قدر که تو تلخکف میشه، همون قدر از تلخکفی ما و رحمان و مقاماتش استفاده میبره. هیچ وقت ترس نباشه، مردانه زندگی کنه، مردانه بمیره. این از عزت مرد مسلمان. بله کافرنیان. السلام علیکم. السلام علیکم حضرت جان. و رحمت الله. سلامت باشی برادر. بله خیلی خرساندم که دیدی استم تا چند کبود نبودی. دایی خاندوی تو مو بمریم که حضرت جان دایی خاندو بخاند انشاءالله. همین میگن که بخانده دشمن هم میکشن، هم بخانده بکشون بخانده. حضرت جان پاگو یا جو اگزامین داریم یا دو میدودی کورپور پیش میرفت. الله سبحانه و تعالی در اگزامین و در امتحان های دنیا موفقت کنه و خداوند در امتحان دنیا موفقت کنه، در امتحان قبر و در امتحان آخرت. الله سبحانه و تعالی همه آن آرزو و همه آن نیت های خوبه که دارد خداوند موفق و پیروز و مؤید بگرداند رحمتی که ارحم الراحمین. الله همه برادرایی که هر آرزو چون برسانه شد. سلامت باشه شیرنر. الله حفظت کنه. استعفا رحمان استعفا بخراشم استعفا بخنده استعفا رحمان. سلامت باشی. خب بله برادرای گرامی، یعنی برنامه ما تقریبا همون وقتهای عمومیه که همیشه انجام میدادیم. از دیروز روزی قبل از اونشم تقریبا رسید 680 در گذاشتن یعنی نظرسنجی ها کوتاهی نکنید از 700 بگذرانیمش. بعد از اون انشاءالله که تمام 332 ماشاءالله این نشرای نر یعنی که دیگه ترسیدن عباس کردن، گفتن که رحمان و ما ایت نمیترسیم، تنها مسلمانه که داند رمز دین را نساید پیش غیر الله جبین را. مسلمانه که عزت شرف از جانب الله میدانه، هیچ وقت یعنی که چیزا از غیر الله نمیدونه. من یک مسئله را برای برادرانی که زیاد تماس میگیرن یا مسئله سحر، جادو، چشم همین ها زیاد صحبت میکنن، همین را براتون گفتنیم که حالا فعلا خب یک قضیه عمومی هست. در قضیه باران، اولا باران رحمت است. وقتی که مهاجرا از مکه به مدینه آمدن، در اولین سالی که جادو کرده بودن و سحر کرده بودن تمام مسلمان هایی که هجرت کرده بودن و یهودی هایی که در مدینه زندگی میکردن و هیچ مولود جدید تولد نمیشید و اولین مولود جدید در مدینه عبدالله ابن زبیر بود. یعنی عبدالله بچه اسما و بچه یعنی که زبیر ابن عوام که البته خلیفه معروف و که به دست حجاج ابن یوسف ثقفی کشته میشد و ام المؤمنین عایشه صدیقه ام عبدالله یاد میشد که همون مادر حضرت عبدالله یعنی که خالش میشد حضرت عایشه. و اولین مولود هم همون بود که در مدینه تولد شد و این هم سبب بود که مسلمان باید همیشه آگاه باشد، با خواندن ذکرهای صبح و شام همیشه کوتاهی نکنید و این چنین در وقتهای باران کم کم بیرون برآمدن گشتن و یعنی که سوره فاتحه را خواندن، اول الف لام و این چنین آیت الکرسی و اخلاص و ناس و فلق خواندن در زیر باران گشتن، این سبب پاک شدن انسان می شود.
و همون خاطر از این چیزها هم استفاده برید. ان شاء الله امیدواریم که الله سبحانه و تعالی با نظر رحمت و ما و شما را از همه آن چیزی که اینها یعنی که فکر میکنند که کار انجام میتند ولی یعنی یریدون لیطفئوا نور الله بافواههم والله متم نوره ولو کره المشرکون، ان شاء الله اینها اصلا یگان کار انجام داده نمیتونند. بله رستم گاگی، بعد عادل. رستم گاگی، رستمی گاگی گیگی نمیدونم. میکروفون کشتگی ای برادر، میکروفون تا گیران که گبزه. خب میکروفون تا گیران نکرده ایسای برادر، پس من خارج یاد میکنم. عادل بله. سلام علیکم مکرم محمد بو. و علیکم السلام و رحمت الله. بله صدای ما هست هم برنامه؟ صدات هست. بله صدای ما هست هم برنامه؟ صدات هست برادر گبزه. اگر آوازی من که نشنوید صدا هست برنامه؟ صدات هست. بله صدات هست. خب متاسفانه نمیشنوند بچه ها. بله خب بیننده عزیز و گرامی، دیگر برنامه من به همین جا بود. امیدواریم که انشاءالله برادرانی که در قسمت مبارزه کارهای میخوان انجام بتین در تماس باشید. برادرایی که میخواهید خدمت کنید، کاری که باید انجام تید، ما کارهامون قدم به قدم، استپ بای استپ، قدم به قدم انجام داده ایسیم و انشاءالله که هر یک کدام ما و شما باید برای انجام کار هدفمون معین کنیم. پس دیگر ترس و وحشت یک طرف مانید تا اینکه ما و شما کار را انجام بدیم. کار را انجام دادن ما و شما با تصمیم های خوبمون انشاءالله که یک جای عمل کردن است. گذاشتنی یعنی که نظرسنجی زیر 787 نفر در نظرسنجی اشتراک کردن، یعنی 13 نفر پس میرسیم به 700 نفر اشتراک کننده در نظرسنجی که عدد خیلی خوب است. 340 لایک در این برنامه گذاشته شد. لایکاتون رو بگذارید، یعنی که هر لایک شما سبب آگاهی و سبب گذاشتن لایکاتون نترسید. هر چی که شما لایک میگذارید سبب بیداری افراد دیگر ملت می شود. اینا الحمدلله 7 نفر دیگر مونده. امروز 40 نفر به اصلاح، 41 نفر پادپیساسیا کردن در آبونه شدن. به اصلاح هم کوتاهی نکنید. انشالله 227,000 نفر تا نهایت سال بشیم. انشالله 200 نفر دیگر مونده است، ولی خوب معلوم است که با کدام شکل ها. پس در گذاشتن لایکاتون این زیر 350 لایک و 4 نفر پس میرسیم به 700 نفر در نظرسنجی اشتراک کردن. نظر خودتون را بگذارید، یا اینکه از افسر و گنرال رحمانوف میترسه یا عالمان و دیندارا میترسه. منظور از عالمان و دیندارا ترسش همی است که یعنی که اونها را زیاد زندان میکنه تا اینکه مردم بیدار نکنن، تا اینکه بیداری مردم برای رحمانوف سمرت است. رحمانوف هم وقت از افرادی که آگاه هستند از اونها بیشتر میترسه، از اونها بیشتر، یعنی که هدفشون چی است؟ همین است. به همون خاطر تماس بگیرید بعدی برنامه، مثلا نویسید هدف، مراد و مقصود، چیزی که گفتنی است. زنگ زده جواب ندادم، حتما مقصد تا بنویس کوتاه. من حتما وقتی لازمه با شما تماس میگیریم و صحبت هایی که باید انجام تیم انشالله انجام میتیم. برادرایی که در هر دولت های هستید یکی از بخش های برنامه ها را به عهده بگیرید. یکی اکبره همه موتری میلیونرایی که یعنی که با بزمک خدمت دارند در اروپا، بزمک فهمده است در اروپا گشته است و خرید داره با ای و با او، با مقامات بلژیکی و با مقامات یعنی که کشورهای اروپایی. ما این مردم عادیم که بزمک خوبمک سگمک برای ما اگون اهمیت نداره. پس ما باید چکر کنیم؟ وظیفه مونه، کار مونه برای انجام دادن یعنی مهماتی که در مبارزه داریم همه با هم باید کاری که باید انجام بدیم. پس هیچ وقت دیگر یعنی که مثلا کاری که باید انجام بدیم. برادرای امریکا میخواهند که یعنی که بخشی برنامه منبر مهاجر یعنی که اونها باشد مرحمت. برادرایی که میخواهند بخشای دیگری برنامه نامه ها را که یعنی که اون چیزی که باید انجام تیان
مبلغ گذاری کنند. بهترین برادرایی که میخواهند در بخش‌های دیگر مرحمت، یعنی که هم مرا باید ما تقسیم کنیم بین یکدیگر، تا اینکه چخیلی که گفتیم رنگ برادران اسفرگی که هدف گذاشتگی یک ماه هم کوتاهی نمیکنن. الله برکتشون بده. واقعا بهترین برادرها که هر چیزی که هدف ماندگی هستن کارشون انجام میتین. پس یعنی که بدانی باید که من در فلان منطقه هستم، وظیفه من انجام این است. یعنی که برادران یک منطقه 4-5 نفر برادران نورآبادی بسیار کوتاهی دارند در عموم، یعنی که واقعا کوتاهی دارید. برادران غرمی همچنین، یعنی که کاراتون رو باید انجام بدید. هر منطقه به نحوه خودش، هر منطقه باید به نحوه خودش بگه که ما فلان کار میکنیم. کارهایی که اکسترنی داریم اونا باید که در 6 ماه یک بار 8 ماه یک بار بگن که ما در حالتهای اکسترنیش هر چیزی که لازم است ما آماده ایم، تا اینکه هر حالت اکسترنی اضطراری که پیدا شد ما بگیم که برادرها وقتی اینه کار رسیده است، اینه کار باید انجام دهیم. ما در کارهایی که در وطن باید بشوه، یعنی که میلیون ها آماده هست، ولی ما نمیتونیم از اون پول استفاده برده. چرا؟ چون اون پول برای مبارزه است، اون پول برای داخل است، اون پول برای افراد داخل داده می شود، نه اینکه برای مبارزه هایی که برای اون کار آماده کردن. ولی این کاری که ما باید انجام دهیم، این کار برای یعنی دعوت و فهماندن مردم است. و همون خاطر در این مسئله باید سهم خودمون هر یک قدمون در مبارزه باید بگذاریم. خوب، در آخر دعا میکنیم که الله سبحانه و تعالی همه زندانی های بیگناه این ملت که از دست رژیم منحوس رحمانوف در زندان قرار دارند و در بدترین وضعیت و حالت ها قرار دارند، الله سبحانه و تعالی تمام زندانیان بیگناه این ملت از زندان های رحمانوف آزاد نماید. الله سبحانه و تعالی عزت و شرف و همه آن روزهای خوشی که در گذشته این ملت و این مردم داشتن خداوند بار دیگر به این ملت بازگرداند و ما را از جمله این ملتان سربلند و برومند و با عزت و با شرف که در گذشته ما بودیم و قرار داشتیم، بار دیگر ما را به اون جایگاه و به اون عظمت برساند. الله سبحانه و تعالی همه آن چیزی که از ما و شما بود و گذشت و داشتیم، بار دیگر الله سبحانه و تعالی برای ما عنایت فرماید، تا اینکه ما آن چیزی که داشتیم بار دیگر برامون الله سبحانه و تعالی بدهد، تا اینکه ما بتونیم برای انجام کار، برای دوباره عزت و دعاهایی که تا این روزها هر نفر از ما و شما انجام دادن، الله سبحانه و تعالی همه اون دعاهای ما را به درگاه یگانگی خودش قبول نموده باشد و خداوند شرف و شهامت و عزت و بزرگی که این ملت داشت بار دیگر برایش عنایت نماید. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا مبتلا الا عافيته ولا ضالا الا هديته ولا غائبا إلا رددته ولا مظلوما إلا نصرته ولا أسيرا إلا فككته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة لنا فيها صلاح ولك فيها رضا إلا قضيتها ويسرتها بفضلك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.